برآمدها و صحبت‌های امام علی رحمانوف یا مقامدار بزرگی که تا امروز هیچ مقامدار بزرگتر از رحمانوف و رستم دیگر در کشور ما وجود ندارد و همیشه صحبت نهایی را اینها میکنند و اینها هستند که همیشه در صحبت‌هاشون یعنی قضیه و سمتی کشور که به کدام طرف باید برود از این عائله تنها همین امام علی رحمانوف است که صحبت میکند و برنامه زیر ذره‌بین ما نیست نسبت به سخنها و همه آن برآمدهایی که در هر مناطق از کشور میکند یا پیام‌های سالانه یا اینکه پیام‌های نهایت سال که برگزار می‌نماید که همیشه در نهایت سال بود و امسال تقریبا خیلی یعنی قبل از نهایت سال این پیام را برای مردم و برای یعنی شهروندان تاجیکستان ارائه داشت که امروز ما در لابلای این پیام صحبت‌های خود را انشاءالله که انجام می‌دهیم و خیلی از مردم است که پیام را نمی‌بینند و انتظار تحلیل‌های گوناگون دیگر هستند که می‌خواهند از زاویه‌های دیگر رحمانوف را بشنوند. چون که قربان شالوف میگفت چی ما می‌خوایم که رحمانوف یعنی که با تیومنی اچکی ببینیمش، یعنی نمیخوام که تری مستقیم ببینیمش. یعنی ملت تاجیک هم دقیقاً به مانند همون یعنی قماندان‌های سابق جنگی کشور که در سالهای جنگ شهروندی بودند و رحمانوف را میخواستند از یعنی تیرزه دیگر، از کلکین دیگر، از دیدگاه دیگر، از نظر دیگر ببینند، چون که همه آنچه او میگوید دیگر برای مردم دلبزن شده است و نمیخواهند که دیگر سخنان او را به شکل بشنوند و از آنچه او خودش میگوید آگاه باشند. خب دیگر از این ما بیشتر نمیخواهیم یعنی بیننده عزیز و گرامی را با انتظار زیاد کشیدن انتظار نماییم و تنها قبل از این که برنامه را آغاز نماییم این را برای ملت و مردم میخواهم بگویم که واقعا هم قضیه قتل وحشیانه قابلجان علیف برای ملت و مردم ما نه تنها این مصیبتی ملت و مردم تاجیک و شهروندان تاجیکستان شد، بلکه این قضیه کامل امت گشت، بلکه امت اسلام به تمام اعم از آنهایی که در کشورهای پسا شوروی زندگانی میکنند گشت و در میتوانیم بگوییم که قضیه عمومی تمامی یعنی مسلمانانی مردمان مناطق گوناگون کشورهای مشترک المنافع یا پسا شوروی که در احاطه و در استعمار روسیه قرار داشتند این رزونانسی کلان داد که قضیه امت اسلام هم در عموم میتوانیم آن را بگوییم. البته نه فقط از نگاه عمومیت ملی، اگر ما اقلیت های ملی که در کشورهای پسا شوروی هستند اکثریت آنها مسلمانند، اگر چند که وجود دارد یعنی که اقلیت های غیر مسلمان هم حتی اعتراض از اونها هم یعنی به بار آمد. اگر ما در قضیه عموم بگوییم که قضیه امت یعنی که اسلام در عموم است، میتوانیم برادران ایرانی، افغانی، عرب یعنی تمام کشورها حتی افریقایی ها با ما تعزیه بیان کردند که این دلالت از چی میکند؟ دلالت از آن میکند که یعنی همه آنچه که در این روزهای آخر گذشت یک قضیه عمومی ملی و قضیه عمومی امت و قضیه کامل ملت‌های دیگری غیر از روس گشت که واقعا هم این یک جای است میتوانیم بگوییم که این قضیه عادی نبود. پس خداوند همیشه وقتی بعضی از حالتها را به بار می آورد که ما و شما فکر میکنیم که اون برای ما بد است، اما میتواند که بد در حالت باشد که خب مادر قابلجان اشک میگیرد، ملت هم میگیرد در ما سوگ و در این حادثه وحشانیتی که صورت گرفت از طرف یک یعنی نمیدونم که با کدام نامش بگیرم، تمام دل مردان و زنان این ملت و مردمان دنیا را تکان داد. اما واقعا هم میتواند گاها بعضی از مصیبت هایی که
صورت میگیرد آنها با منفعت ملت و مردم و امت به پایان رسند. مثلا قضیه‌ای که در کشور تا به امروز قتل مردم بدخشان یگان مردم مناطق دیگر را به پا نخیزاند، قتل مردم غرب یگان مناطق دیگری را به پا نخیزاند، قتل مردم کولاب، مردم سوخت، هر مردمان دیگری که در تاجیکستان رحمانوف افراد معروف کشور را زندان کرد، کسی را نتوانست که دیگر مردمان حتی بزرگترین و معروفترین افراد سیاسی این ملت حتی نتوانست یک ولوله را میان اوساط جامعه به پا نماید. اگرچند این قتل مقامات رحمانوف نبود، اگرچند این قتل یعنی مقامات رحمانوف نبود، اما یک چیزی را در دنیا به بار آورد. مثلا قتل سید اعظم رحمانوف چی بود؟ یعنی مقامات امنیتی اسیاتیموف به قتلش رسوندن، چقدر گپ و خبر، ولی باز هم یعنی گویا قضیه عادی داخلی ملی است. مردم یک جنایتکار را گویا کشتند، در حالی که یگان جنایت نکرد، جنایتش ریش بود. و چنین قضیه های زیادی در کشور صورت گرفت. اما این را ببینید که الله سبحانه و تعالی چگونه وقتی خواسته باشد بشرماند یک رژیم و یک خونخوار و یک تیران را، با کدام وجه و با کدام حالت او را یعنی در نظر تمام مردمان جهان شمرو و شرمسار می نماید که حتی یک بلاگرانی کشورهای دیگر خطاب به رحمانوف میکنند و برایش خطاب میکنند که چرا این قضیه را زیر کنترل نمیگیری. واقعا هم اگر این قضیه یگان برادران چچن یا داغستانی یا اینگوش میشد، حتما پرزیدنتان اون کشورها خودشون قضیه را زیر نظارت خودشون میگرفتن. نمیگفتن که ما پروکراتور داریم، نمیگفتن ما شورای امنیت داریم، نمیگفتن که ما وزیر داخله داریم، نمیگفتن که ما وزیر امنیت داریم، ولی قضیه میگفتن مستقیم زیر نظارت پرزیدنت کشور قرار دارد و در این قضیه حتما ما ملت و مردم آگاه میکنیم. اگر چنده که بعد از برنامه‌های زیادی که کردیم مردم و ملت و تمام افراد دیگری که در این قضیه دخالت کردند، ما هم دیدیم که حتی دیگر وزیر داخله، شورای امنیت و یعنی که امبودسمن، سفیر تاجیکستان ها، دیگر اینها در تحرک و حرکت. برای چی؟ به خاطر که قضیه عمومی شد، قضیه شد که یک قضیه یعنی تمام مردم دنیا یعنی که در این قضیه به پا خستند و بازخواست خونی انا همین کی کردند، یعنی قابل جان علیف، که این هم یکی از حکمت های بلیغه الله هست که الله سبحانه و تعالی گاها یعنی بعضی حالت ها را به شکل میکند که تماما انتظارش نباشد انسان. مثلا رحمانوف انتظار میتینگ است در تاجیکستان، ولی هرگز فکر نکند که رحمانوف با میتینگ شکست میخورد یا سقوط میکند. یا رحمانوف انتظار هجوم از افغانستان است، کی میگه که هجومی از افغانستان میشود رحمانوف شکست میخورد. یا رحمانوف اینا میدونم یعنی انتظار چیزی هست که فقط در فکر همونها هست، ولی الله سبحانه و تعالی قضیه را شکل تاب میتید که تماما در انتظارش نبود. مثلا فرعونی که هلاک گشت، چگونه هلاک گشت که انا ربکم الاعلی گفت من هستم پروردگار بزرگ شما، در حالی که در خانه خودش موسی علیه السلام تربیت کرد و سبب قتل و سبب غرق شدن در نیل انا همون حضرت موسی علیه السلام شد. ببینید که وقتی که بزرگان ما یک مثل خیلی زیبا دارند، ولی اکثر ما مثل‌های باباهامون فکر نمیکنیم، بعضی همیتا میگش میگذره میره، میگن در ناآمد کار آتله دندان شکند. یعنی این قضیه را هر کدامت شنویدی، از پدرت، از بابات، از مامت، از یعنی که هر کدومی که یعنی که پدر و بابا یعنی که چیزای بزرگسال دارن، منظورم از برادرانی که تولدهای 80 و به بالا هستن، یعنی شنویدن حتما. خیلی جوانا ممکن است که ندانن این چیزها را، ولی در ناآمد کار آتله دندان شکند. این قضیه یعنی انا همین دارای حکمت بدنش است. یعنی تو گوشت بگزی یا نان بگزی یا یگان چیزی که برای تو مثلا سخت باشد برای دندان میشکند، این هیچ کس نمیگه، ولی آتله چگونه دندان میشکند. انا همین قضیه یعنی که کودک شهید تاجیکی در دست یعنی ناتسیست روس به قتل رسید، به شهادت رسید، امکانی کار میتواند بشود که رحمانوف اصلا در انتظارش نبود. و همین جاست که الحمدلله امروز
روز 21 در شهر برن آلمان در نزد سفارت روسیه میتینگی جوانان مهاجر تاجیکی با توصیه و پیشنهادی برادران گروه 24 این میتینگ یا این مظاهرات در نزد سفارت برای بازخواست خون قابل جان علیف برگزار گشت که البته تمام گروه های مخالف اکثریت عام یعنی که هرچی مردم بودند چی مخالف چی غیر مخالف مخالفان سیاسی یا اینکه افرادی که زندگانی میکردند در آلمان در این گردی همایی اشتراک کردند صحبت کردند. الحمدلله برادران گروه 24 اینا یعنی که اعلان کردند و اجازت و بسیاری از چیزایی که پلاکت ها و کار و زحمت کشیدند و برادران دیگری از گروه ها الحمدلله نیز حرکت اصلاحات خواهان نیز جوانان ما حدودی بیش از 10 نفر در این گرد همایی هم اشتراک نمودند. باز خب تا این دقایق من بدم دیگر صحبت نداشتم چون آمادگی و برنامه و پس از برنامه انشاءالله باز هم آمار دقیق تر تقدیم تون می نماییم که الحمدلله این دلالت بر انسجام دلالت بر اتحادی ملت و مردم است در قضیه هایی که مربوط به یعنی آنچه با ملت و مردم ما دخالت دارد. پس در این قضیه باید دیگر ملت تنها نیست یک امتی واحدی که در همه قضایا می توانیم یک جا باشیم. خوب دیگر انشاءالله که از مسائل دیگر و حالت هایی که هست انشاءالله در آینده برای شما با معلوماتتان حتما میرسانیم، ولی حتما میگیم که این قضیه یک قضیه بیداری ملت است، چنانه که در مثلا تونس یک نوجوان سبزی فروش یعنی سبزی منظور یعنی کشنیش پیاز فروش خچ آتش زد و نظام بن علی سقوط کرد و دیگر کشورهای زیاد دیگر هستند که در یک چیزی کوچک در حال فکر میکنن از مسجد یگان گپ میشود از مرز یگان گپ میشود از این نقطه یگان گپ میشود، در حال نه از هیچ کجای هیچ گپ نمیشود، ولی خداوند وقت اخذش اخذ عزیز مقتدر است و ان شاء الله که در این قضیه ها حتما بیکار یعنی آن چیزی که می شود بدون حکمت و بدون منفعت نیست، چون که منفعتش نزد الله معلوم است و ما و شما از آن لله ما اعطا و لله ما اخذ. الله آن چیزی را برای ما داد یعنی که میتیت از خودش است و خودش است میخواهد هر کسی را هر چیزی را که خواهد پس میگیرد دوباره. خوب دیگر بیننده عزیز گرامی تا اینجا دیگر این قضیه را دنبال نمیکنه و امیدوارم که انشاءالله روزهای آینده هر حالت هایی که شد ما هم انشاءالله در این قضیه دخیل هستیم و تقدیم شما در این قضیه شد حتما تقدیمتون میگردانیم. خب اکنون شروع میکنیم با تحلیل Таджикистан 7-го созыва будет представлено очередное послание президента Республики Таджикистан, лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона, об основных направлениях внутренней и внешней политики республики. Ранее в здании парламента Республики Таджикистан состоялось первое совместное заседание Маджлиси Милли и Маджлиси Намояндагон, Маджлиси Оли Республики Таджикистан 7-го созыва. بله بینندگان گرامی طور همکارم بیان داشت صبح امروز جلسه یکم یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار گردید و عین زمان طوری که ما طریق اکران های تلویزیون مشاهده میکنیم وکیلان و هیئت حکومت جمهوری تاجیکستان در بینای مجلسگاه کلان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جمع آمدند و انتظار ارائه پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان هستند. В здании парламента энергетики یادآور می‌شویم که ما درباره نقطه پیوست شد
تاجیکستان تشکر زیاد. یک جهان تشکر. مرحمت شد. هموطنان عزیز، محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، سال 2025 برای مردم شریف تاجیکستان و دولت صاحب استقلال تاجیکان با دستاوردهای نظررس و رویدادهای مهم باز یک سالی تاریخی گردید. ماه مارس سال 2025 انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان، مجلس‌های محلی وکیلان خلق و اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، یعنی چهاربینی مهم سیاسی در فضای آزاد، شفاف و در سطح بلند برگزار گردیدند. یعنی که قضیه براش خیلی مهم است. یعنی که سال 2025 پارلمان انتخاب شد، کلی فیضلی در ته غر میرموندیم، یعنی که اکای لیدی غرمه. خب دیگر یک چوموی دیگر و دیگر رستم باز هم نفر دوم است. این بسیار هم باری خوب شد. چهاربینی یعنی که سیاسی بزرگ با منفعت عائله انجام شد و این با منفعت، یعنی هر چیزی که با منفعت عائله هست او گویا با منفعت دولت است. یک چیزی که با منفعت عائله است با منفعت دولت نمیتونه باشه. یعنی که رستم رئیس یعنی که مجلس شدن، یعنی اون با منفعت ملت است، دولت است، نه با منفعت عائله است. چرا تو ایرا با منفعت دولت و با منفعت ملت قلمدادش میکنی و در پیامت میگویش، در حالی که فبشه با ما یگان نمود خیل یعنی اهمیت نداره. در مدت یک سال کارکردگیشون از همه پارلمان چی منفعت گرفتیم، چی کار کردن، چی قانون برای منفعت مردم آوردن، آیا یگان خیل قرار برآوردن که عائله یعنی که شرکت های عائله یعنی که وضعیتش به این شکل شود و حالت به یعنی که به این حالت های دیگر، یعنی که کار رحمانوف مثلا پارلمان انتخاب کرد که آیا او به منفعت ملت بود که همین انتخاب پارلمان در پیامد میگوی و گویا که این کار خیلی یک کار مهم بود. من هیچ منفعت از یعنی که همین پارلمانی کیسگی دروغینه که آیا برای مردم برق شد، آیا یعنی که مردمی که در کوچه هستند خانه سازا فریبشون دارن، آیا اونها خانه هاشون گرفتن، آیا چی منفعت شد در همین یک سال کالی پارلمانی انتخاب کرده تو کلی فیضلی رئیسش، در دیگریش گنگک بچد رئیسش، در کلونش نفر دیم رستم. با منفعت این ملت مردم چی شد که شفاف گذشت و در پارلمان چی مسئله ها دیده شد که تو میگردی میگوی که همین قضیه کار شد بسیار هم با منفعت دولت و ملت انجام شد. دیگر رویداد تاریخی حل پره مسئله های سرحدی طی بیش از 100 سال آخر حل نشده بین دو دولت، جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان، با امضای شرطنامه درباره معین کردن خط سرحدی می باشد. همچنین شرطنامه میان جمهوری تاجیکستان، جمهوری قرقیزستان و جمهوری ازبکستان درباره نقطه پیوستشوی سرحدی دولتی سه کشور و اعلامیه خوجند دایر به دوستی ابدی از جانب سران دولت‌ها به امضا رسید که برای رشد منطقه و ادامه همکاری‌های سودمند زمینه مستحکم حقوقی را فراهم می‌سازد. یعنی که در مسئله قضیه اونچه که در قضیه مرز قرقیزستان شد هیچی به منفعت ما نبود. همتون آگاهید، میدونید یعنی که چی مشکلات ها، چی مصیبت ها، چی وضعیت ها، همه حالت خوب میدونید. یعنی چی به منفعت یکمش یعنی که در مورد قضیه پارلمان
انتخاب پارلمان گویا به منفعت دولت ملت باشه، به دولت به منفعت رستم و آیله و سیمیکا هیچ به منفعت ملت نبود. دیمش مسئله مرز تاجیکستان و قرغیزستان که کجای ای به منفعت ملت بود. مرحمت من نپرسه، من قرغانم، بچکای اسفره را پرسه، بچکای کنیبادم را پرسه، براتون بهتر خوبتر میفهمونن که آیا با منفعت همین ملت بود، با منفعت همین مردم بود دیگه. یعنی که بفهمه که پدنالت ایشان دروغ گفته است. سال 2025 جمهوری تاجیکستان در دایره تشبس‌های جهانی خود جهت عملی سازی قطعنامه سازمان ملل متحد آید به سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها نخستین کنفرانس بین المللی سطح بلند آید به حفظ پیریخ‌ها را میزبانی نمود. قابل ذکر است که روز 12 دکمبر سال جاری با تشبس تاجیکستان در جلسه هفتم مجمع عمومی سازمان ملل متحد آید به محیط زیست قطعنامه دایر به حفظ پیریخ‌ها و کریاسفر بخصوص در منطقه‌های کوهی قبول کرده شد. با تشبس دیگری کشور ما قطعنامه مخصوص مجمع عمومی سازمان ملل متحد زیر عنوان نقش ذهنی صنعی در فراهم آوردن امکانات نوین برای رشد استوار در آسیای مرکزی قبول گردید. من واقعا در تعجبم بگه که برای چی؟ یعنی سازمان ملل متحد ما نشانتون داده بودیم که سگ گپیره گوش نمیکنن، هیچ کس در فکر ایم نیست. خیلی در فکر همین پریزیدنت که یگان ارزش نداره، یگان قدر نداره، یگان قیمت نداره، یگان نمود خیلی یعنی که شخصیتی نیست که گپی یگان ارزش داشته باشه و گپی را تحلیل کنن یا اینکه توصیه و یعنی که اون چیزی که میگه از اون قبول کنن. در مسئله پیریخ‌ها خیلی پدنالتی یعنی که به ایمان خدا زده پیریخ یعنی که قبول شدنش همون سیل شوشته برده است، همون هر چیزی که هست همون کارو انجام شده ایستن، یگان تغییرات در کشور وجود نداره. سازمان ملل متحد قبول کرد با مسئله قضیه پیریخ، قضیه نمیدونم گفته که با همونها آیا اون با منفعتی کی تمام می شود؟ یعنی همین کار یعنی به منفعت دولت، به منفعت ملت، به منفعت مردم، یا اینکه خوب بیننده عزیز گرامی صدا و صورت و کدام شکل است نگاه کنید تا اینکه در اثنای برنامه با مشکل مواجه نشیم. نویسید فعلا فقط مشکل در خب ما در این صحبتی که آغاز کرد اولین چیزی که رحمانوف ذکر نمود چی بود؟ اولینش گویا اینکه یکم کاری که بود انتخاب پارلمان بود، یعنی که انتخاب پارلمان کشور. خب دویم مسئلهش چی بود؟ دویم مسئلهش مسئله مرز قرغیزستان، یعنی مرز قرغیزستان همون سرحد و علامت گذاری خب مرز بود. سیمش قبول یعنی که گویا میزبانی دولت تاجیکستان در قضیه یعنی پیریخ‌ها که در همون چند بار گفتم دکجوش که بود دیگه نمیگم در برنامه. سیم قضیه چیه؟ قضیه پیریخ‌ها
که در تاجیکستان یعنی که چیکارش کرد پیریخا را یعنی که رحمانوف قبول کرد همون ها را و گویا که خیلی کاری مثلا خوب گذراند در سطح بلند همین مسئله را گذراند برای یگان اگر این پیریخا یگان فایده که باشه ای پل میگیره برای این پیریخا را اهمیت دادن همین خیلی میلیون باید جدا شوه پل بگیره با فایده و با منفعت اویله رحمان و یگان پیریخا یگان کار نمیکنن اینو های دیگه فهمیدی خطون دیگه مسئلهش در ملل متحد توصیه تاجیکستان را برای پیریخا قبول کردن که پیریخا در جای رحمانوف یعنی که پیریخا را در یعنی که چیکار کردن در سازمان ملل متحد قبولش کردن در سازمان ملل متحد و قضیه دیگری که هست چی مسئله ای یعنی اسکوستوینی اینتلکت در سازمان ملل متحد گویا که پیشنهاد تاجیکستان بود یادتون باشد اگر تاجیکستان پیشنهاد کردگی بود در اسکوستوینی اینتلکت و زمین اسکوستوینی اینتلکت اگر من سوال کنم که رحمانوف که میگه دیکتاتوری پدن حالتی بد مریخت و زاده بلد زینوی بچه مریم گورسوخته درست یعنی گویا در آسیای مرکزی پیشنهاد تاجیکستان قبول کرده است در مسئله ای اسکوستوینی اینتلکت پیریخا برای تاجیکستان پیشنهاد کردگی بود که پیریخا را پل جدا کنند باید پل بزنه بگیره خب دیگه این کار با منفعت خیلی کلان تاجیکستان انتخابات به منفعت ملت نبود مسئله قضیه مرز به منفعت ملت نبود پیریخا به منفعت اویله مرز باز هم برای همون مسئله انتقال مواد مخدر منفعت اویله انتخابات به منفعت اویله پیریخا پل جدا کردن از سازمان ملل متحد بر منفعت اویله ای دروغه آخی بعد تو ای را چی میفهمی خودت گوساله سی آخر ترجمه میدونی که چی معنی داره ای اسکوستوینی اینتلکت علاوه بر این با این گوسفندای شتگی چقدر میزنن که بسیار کار خوب که از پیشوی ملت یعنی که تا همه جا در 5 تاش یگان چیز به منفعت ملت فهرست نبود میراث جهانی یونسکو وارد گردیدن یادگاری های میراث فرهنگی هتل قدیم ضمن اجلاس 47 کمیته میراث جهانی در شهر پاریس بیانگر اعتراف تشبس‌های تاجیکستان می باشد. چی تشبسه که در پاریس رفته کراچی امو چیزی خواهکوس پیاشی بودو را گرفته برده و کراچی در همونجا موندشه پل کار کرده پل تو دادن گرفته پل آورده او در گجو مصرف کرده او را گرفته در یعنی که یگان منفعت ملت مصرف کرده یا اینکه یعنی که آنچه که مربوط به چی قضیه ملت مردم است یا اینکه قضیه اویله با آنچه که مربوط به اویله است خب کجا اینو را خودت یعنی که همین 6 تشریح که گفتی کجا ای با منفعت ملت مردم است حق دادن خب خیلی آسان آن هم باعث افتخار است که 12 دکبر سال جاری با اقدام تاجیکستان قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد در خصوص اعلان کردن سال 2027 همچون سال بین المللی معرفت حقوقی قبول کردید. یادتون باشه در صحبتش در همون یعنی که چینم درست سازمان ملل متحد که در یک برنامه یا زیر ذره بین کرده بودیم یا اینکه چی صحبت کرده بودیم در قضیه سال معرفت حقوقی یا دولتی که یعنی که یا دولتی که چی کردگی های سال معرفت حقوقی سال معرفت حقوقی دولتی که تماما حقوق شهروند در اوجا اصلا ارزش نداره سازمان ملل متحد سال 2027 سال معرفت حقوقی اعلان کردگی با سال 2027 بشه یعنی که خودی کشه که اگر به شرط راضی شوه خودش بود یعنی که اگر با یگان اوکل پوکل بردمانش نزنن یعنی که سازم تا چی باشه اگر بعد بچهش باید شوه که یعنی که سال معرفت حقوقی سال 2027 اعلان است یعنی این حیله های خودشان در حالی که در تاجیکستان حقوق تماما وجود ندارد حقوق شهروند اصلا نه رعایت می شود نه یگان ارتباط دولت ما به حقوق و به حقوقمندی یعنی که حقوق یک سگ اویله یا توتی آزاده از حقوق 10 میلیون تاجیک بالای حقوق سگ رستم حقوق اسب رستم رخش یا که نمیدونم همون چیه یا اسبش یعنی که حقوق همون اسب رستم
از حقوق همه شهروند بالاتره. حقوق خانواده رحمانوف که 24 ساعت سوید دارن از حقوق تمام ملت بالاتره. حقوق یعنی که پسکوده اویله چی است؟ از حقوق تمام ملت بالای. در همین حال با شرم نکرده رحمانوف یعنی که سال معرفت حقوقی را اعلان کرده. ملل متحد همین توصیه سازمان ملل متحد بوده است، یعنی که در تقریبا روزی که پیامش یعنی که نشر میشه و پیام میتیه، پیام اوجه آماده کرده گیان برای چی؟ گویا که ملل متحد قبول کرده است که پیشنهاد تاجیکستان در مورد اسکوستوینی اینتلکت هم قبول شد، برای پیریخ هم قبول شد. در پاریژ بودای خوابیده را گرفت بردی قمیلیون کار کرد گشت اومد و دیگهش مسئله سال معرفت حقوقی یک چیز دروغ، یک چیزی که تماما یگان نمود خیل. یعنی همین یک مثال عادی بگم برای برادرانی که بیشتر میتونن بفهمن. اسلام کریموف نامش بود، نه که برای مردم خودش کارهای زیاد کرد و یعنی او به این شکل رحمانوف نه، اگر هر کسی باشد مردم شکر میگیم کرد، ولی اون چیزی که خودش یا آدمی کی بود دیگه توکلش به خدا. نامش اسلام بود و کریم یکی از نامهای دیگر الله، ولی از او به ایمان نبود. درست یعنی رحمانوف میخواهد که یک دولت به حقوقه، یک دولتی که شهروندش تماما حقوق ندارد، سال معرفت حقوقی گویا اعلان کنه که گویا حقوق در تاجیکستان ما بسیار رعایت می شود و ما یعنی که به حقوق انسان بسیار هم ارزش قائلیم. حقوق انسان زنک شیرمک بردن برای یک چیزی که برای خطای نشر کرده است یا که اولی نشر نوشته است، تحقیقات نشر نوشیده رخشانه حکیم را گرفت برد زندانش کرد، مصادره مال و ملکش کرد. آیا همه حقوقی یعنی که سال معرفت حقوقی اعلان کردن تیه دولتی که حقوق دولت‌های هستن که حقوق سگ اهمیت میتین، حقوق پشک اهمیت میتین، حقوق لوبوی چیزا پرنده را میروند از میستون برف بریده است میروند یعنی که گندمشون میتین تا اینکه اونها نم برن گرسنگی. تو آدمات شهروندات گشنگی را مرده استند، در بیرون گشته استند، شهروندات کشته استند در روسیه. چخیل سال معرفت حقوقی اعلان میکنه در حالتی که یا آدمی که زمینه حمایت از حقوق انسان دارد، از حقوق بشر دارد، از دانستن حقوقش شهروندش میداند و حقوقش میگه که این همی حقوق من او شمولیت کرده است از رستم یا که این ملیسه یا نمی امنیت. شهروند تاجیکستان در ایرپورت گرفته میشود، میبرنش برای ریش میزنن میکشنش، سال معرفت حقوقی اعلان میکنه. این گپا را یا آدم بزنه که یعنی که اقلا یعنی یا 2-3-4% اگر با معرفت حقوقی یا اینکه حقوق شهروندان رعایت شود، اقلا 5 نفر شهروند که حقوق من حمایت شد و من زیر یعنی که همین قانون‌های جمهوری یعنی که یک مثلا زیر امنیت قرار دارم، این طریقه وجود ندارد. تو چگونه با کدام عقل میخوای همین گپا با اعلان کنی با چقاقت میزنن یک چاپلوس پیدری دیگه شتگی تر چقاقت بزنن که سال معرفت حقوقی اعلان کرده سازمان ملل متحد. یعنی که درسته سازمان ملل متحد توصیه داد که 13 نفر 16 نفر محبوسای سیاسی که حکم ابدشون داده اونها را هوی که توصیه سازمان ملل متحد نه که دیجا برآمده سی یک تا پیریخ در جای دیمش پیریخ سیمش پیریخ بود در ملل متحد همون یعنی که چیزی که مربوط به چی است با سازمان ملل متحد دعوت کرد از شنبه کنفرانس سطح بلند چی است پیریخا سیمش با سازمان ملل متحد پیریخا را در سازمان ملل متحد توصیه را دادی قبولش کرد. یعنی اسکوستوینی اینتלեկت در سازمان ملل متحد گیو پیشنهاد کرده قبولش کرد. خب در پاریژ این هم یک چیز بین المللی که با منفعت عائله تموم شد. خب سالی یعنی که مثلا که اون چیزی که مربوط به سال معرفت حقوقی را در پاریژ در سازمان ملل متحد کردین یک تا 2 تا 3 تا 4 تا اون چیزی که تو گپ زدی یعنی که با سازمان ملل متحد بود، ولی سازمان ملل متحد توصیه داد ترکی زندانیایی که در زندان قرار دارن اونها را تو آزاد کن. آیا تو توصیه سازمان ملل متحد قبول کردی و همون زندانیایی که در زندان هستند آزادشون کردی و یعنی جبران پولی براشون پرداخت کرده که ما شما را غیر قانونی زندان کردیم؟ نه. پس تو از نام سازمان ملل متحد گپ میزنی در حالتی که تو خودت مخالفی همون توصیه های سازمان ملل متحدی. در اینجا چی منفعت برای تو است؟ منفعت پولی در وقتی که وجود دارد تو را یعنی که میخیزی اعلان میکنی، ولی وقتی که منفعت با تو ندارد با کرسلوی تو امکانی ضرر رسیدن وجود دارد
در اینجا نه معرفت حقوقی برای تر مهم است، در اینجا نه سازمان ملل متحد نه توصیه هاش برای تر یگان ارزش و یگان اهمیت دارد. درست. پس برای چی مردم فریب میکنی؟ برای چی مردم دروغ میگویی؟ برای چی مردم کوشش نباید در این گپای تو قرصک بزنن؟ همین تحلیل های ما داریم، یگان محلل تاجیک تحلیلشون نکرده است در همین دروغ هایی که همین مرد گپ زده است. همتون شاهد پیام پیشوا گفته داد زده است. تو میرفت جناب شما هستن یا که سازمان ملل متحد در مسئله یعنی که معرفت حقوقی قبول کردن پیشنهاد رحمان را صورت کردن یعنی که قبول کردن. پذیرفتن این تشبس‌ها ifade اعتراف و دستگیری جامعه جهانی از ابتکارات سازنده تاجیکستان آید به مسائل مبرم روزنامه گلوبالی می باشد. هموطنان عزیز، طی 10 سال آخر یعنی در دوره تطبیق دو برنامه میان مولتی رشد کشور که مرحله های فاصلوی اجرای استراتژی ملی رشد تا سال 2030 را در بر میگیرند، به خاطر رسیدن به هدفهای استراتژی و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی بسیار اقدامات مهم و ثمره بخش. همین چیزایی که گفته است برای سال 2030 یعنی که به خاطر انجام و عملی کردن کارهایی که یعنی که در نظر است و باید که انجام دهند و دیگر اول یگان گپ نیست. این طریق کارو از سال 2016 17 18 شما یعنی که به برقی برای شما را یعنی که افسانه می شود. این طریق گپ نیست، این گپ مردم حاضر به برقم. درست این طریق وعده ها را این پیرسک تا هر سال یک وعده میکنه با دروغ میگه. یا وعده میکنه که سوید در ماه می 2027 میشه، میره در آغون میرسه میبینه میگه در ماه سپتامبر 2027 میشه. ولی با اصلش با دوام دادن میگیره. یعنی هر کاری که انجام میتید وعده میکند والله قسم دروغ میگه. یگان گپ راست نداره. با یک نفر در اینجا نوشته است که یعنی که بمیرم جا والله محمد اقبال اغوا میاندازه خلق بیگناه گمراه میکنی. برادر گرامی یعنی که نمیدونم او را دنیایی چی ما چی اغوا انداختیم؟ آیا در همین چیزایی که گپ زدیم کجاش اغوا هست؟ اگر تو مرد باشی، اگر تو حق باشی، والله گپ زن، من حوض اعظم رحمان رو بخشش میپرسم. انتخاباتی صورت گرفته آیا با منفعت ملت بود یا با منفعت عائله رحمانوف بود؟ با منفعت رحمانوف بود. رستم یعنی که رئیس پارلمان شخصیت دوم شد. در مسئله مرز آیا برای مواد مخدر، آیا برای کارهای انجام شدگی و خاک تاجیکستان دادن، آیا همین ها را من اغوا انداختم یا که راست گفتم؟ در مسئله پیریخا چی اغوا انداختم؟ رحمانوف یعنی که مبلغای میگیره پیریخا را چیکارش میکنن؟ یگان آبادانی در همون منطقه های کوهستان دیده است که اوید به پیریخا اوید به همینا یا که یگان گپی غلطه. در مسئله سازمان ملل متحد پیشنهاد کرده است برای مسئله پیریخ یا اینکه در مسئله پیریخا در تاجیکستان اومده است یک کنفرانسی سطح بلند گذشته است. چی اغوا انداختم؟ در مسئله اسکوستوینی اینتلکت گپ زدن رحمانوف چی معنی دارد؟ اسکوستوینی اینتلکت کجا رحمانوف مردم برق ندارن. اسکوستوینی اینتلکت در یگان جای عزیزما یا زن رستم میزنی، کامپیوتر و تلفن تگرم میکنی. ماشینای الکترومبیل رستم آوردگی در کوچه ها ریختگی سوید نیست. این دروغ. اسکوستوینی اینتلکت چیکار میکنه در حالتی که مردم برق خدای جانی را ندارن؟ در مسئله یعنی که پاریس گرفتن بردن همه بودای خوا تا اینکه پول جمع کند ای موزه پاریس یگان گپی دروغ گفتم. در مسئله سال حقوقی اعلان کردن تو یعنی که سال 2027 سازمان ملل متحد قبولش کرده است. کجای این دروغه؟ یعنی که چی اغوا انداختیم؟ یک بار کم ترک برادر گرامی فکر کن بعد از اون انتقاد عملی کرده شدن. یعنی پیام بیشتر در تحلیل همین 10 ساله می رود که کدام برنامه و کدام چاره‌بینی های حکومت و دولت عملی کرده شدن و چگونه؟ مرحمت کو بگو چی عملی شده؟ در نتیجه حجم مجموع محصولات داخلی 3.4 برابر زیاد گردیده. اقتصاد ملی ما هر سال به حساب میانه 7.6% افزایش یافت.
برای تأمین نمودن رشد اجتماعی و اقتصادی مملکت در این مدت از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری بیش از 670 میلیارد سومانی از جمله 159 میلیارد سومانی سرمایه خارجی روانه گردید. در این دوره مجموع محصولات داخلی 159 میلیارد سومونی، یعنی اکثر اینا ای خیتوی 159 میلیارد سومونی را سرمایه گذاری را تشکیل کرد و با درون گفت گپا خوب دیگه زدن خیتوی را فهمیده سی همت برای اینکه دیگه تیلو نکوان تیلو را همه را اویلای خودم بکوا بگیره. خوب 150 میلیون همی دیروز قرض خیتوی از نمیدونم 3 میلیارد قرض خیتوی داشتگی 150 میلیارد 159 میلیارد سومانی برای یعنی که چی برای سرمایه گذاری خارجی در تاجیکستان شده است و از همین 150 میلیون خیتوی یعنی که برگردوندن دادن ایتری 2 میلیارد 1.5 میلیارد ایتری نه 150 میلیون دلار برگردوندن قرض خیتوی گویا که او خیلی ما 159 میلیارد سومونی اکثر همین خیتوی و باز گردون دادگاه یگان دولت دیگه در تاجیکستان سرمایه گذاری نمیکنه. روسیه ایران سرمایه گذاری کرد دیدید سنگ تو چیشید زدن گرفتن یگان چیزشون نموندن. پرابلم ای اویلا یگان به یگان کس رحم نداره فقط میگیره وقتی گرفت بعد پرابلم که پلی بابک زنجانی را زدن گرفتن زدن دپورتش کردن خواستن که بکشنش خب دیگه نکشتنش زنده برآمد. یگان سرمایه گذار خارجی در تاجیکستان امید و تمنای سرمایه گذاشتن ندارد. همه گپایی که گفته است یگان معنی سیاسی و حقوقی و به منفعت ملت نیست. آیا رشد محصولات کشور یا اینکه 3-4 برابر افزایش یا اینکه 7-8 برابر فایده دیدن تاجیکستان یعنی آیا اویلی که معاش معلم زیاد شد آیا یگان کارهای زدنی و بینایی که در شنبه رسیده است اینا اپلی مردم گرفته در رستم با فایده دارد برای دامسازا زمینا را فروخته است قطعی زایچی که یعنی که زینالله شریف زاده یگان منفعت برای مردم و ملت نیست. یعنی که وضعیت و حالت دوشنبه را ببینه در کدام حالت قرار داریم مردم به برق مردم یعنی که یگان منفعت از این یعنی که گپای گفتگی تو برای مردم نیست. با هر سری اهالی 2 برابر افزایش یافته از 6,000 سومانی سال 2015 به 16,400 سومانی در سال 2025 رسانیده شد. چی فایده چی رسیده که ای 8 میلیون نفر سال 2015 به 10.7 میلیون نفر در سال 2025 رسید یعنی 26% زیاد گردیده نشان دهنده دراز عمری اهالی از 70 به 77 سال رسید. یا که اهالی زندگیش تنشید مردم 70 سال عمر میدید در حکومت رحمانوف هم قدر زندگی مردم خوبه که است که 7 سال عمر مردم زیاد شید یعنی پدنالت خیلی حساب کرده است که نه من از 72 73 از نشید تا 77 من زندگی میکنم значит باید که سال 2027 هم رستم نشه باید من خودم شم کروچی هم تبرم یعنی عمر مردم 70 به 77 بالا رفته است. یعنی اینو پروگنوزوی که اوزادا می نویسه میتیش چون اوزادا هم پریزیدنت شوی که یا هم مش نویسته های یعنی دستگاه اجرایی پریزیدنتن و مجلسی که نوشته است خب دیگر باید بعضی چیزا که در اینجا پوش شود برای آدمای با عقل فهموه این دشمندان ها فهمیدن در آزوری در 10 سال آخر 7 سال بالا رفت. در 10 سال رحمانوف عمر مردم 7 سال بالا برد. در همین 10 سال حکومتی که رحمانوف 2015 ای وقتی که نهضت با زد رز کرد مخالفا را زد تیت پیت کرد ای سال 2015 تا سال 2025 همین نهضت بود است که 7 سال عمر مردم کم بود است. این ایم سال 2015 تا سال 2025 که نهضت زد برآورد در تاجیکستان مخالفا را زد کشت همه را تیت پیت کرد انا همین 7 سال عمر مردم یعنی که رحمانوف بالا کرده است. اینا انا ربکم الاعلی گفتنش انا بدبخت ببینه که نمیدونه چی گفته است نمیدونه یعنی که چیکار کرده است نمیدونه چی گفته است. در این مدت سطح کمبیزاتی تا 19% کاهش یافت. درآمد پولی اهالی
از 26 میلیارد سامانی سال 2015 تا 165 میلیارد سامانی در سال 2025 یعنی بیش از 6 برابر افزایش شد. گویا که همین کمیора رستم завод درست کرده است، آزاده завод درست کرده است، شمسلو завод درست کرده است، رخشانه завод درست کرده است، سامان завод درست کرده است، زویر، حسن اشکنبه، یعنی که پروینه، تخمینه، همینا گویا که завод درست کردن، یعنی که اهالی را وضعیتشون بسیار عجایب بهتر کردگن. دیگه مردم تاجیکستان یگان جا نمیرود، زندگی در داخل تاجیکستان با بهترین وجه رفته است، یعنی 6 برابر زندگی مردم یعنی که بهتر کردگن از سال پیشینه. یعنی انا ایتا ما کار میکنیم. اگر هم مردم بپرس که همین پلا را ایجا گرفته، میگه ای خورش بچم، دامادم، دخترم، نزدیکم، عمکم، تقام پل کار کرده از روی کس ما زندگی کردیم. تو پلای روی کردگی مهاجرا را از خارج به تاجیکستان او را کار کردگی دولت میدونی؟ یا اینکه پاسپورت که تو با او را میفروشی میتیشه میخزه میره و غلام وارد در روسیه کار میکنه، آیا او را دولت تشکیل کرده است؟ همون پاسپورتی که یعنی که دادهش فروختهش رفته است همون را یعنی که برای مردم فکر میکنی که همین کاری که تو کرده همین آیا با منفعتی یعنی که اهالی کشور است همین کارا را تو انجام داده، یا اینکه مردم خودشون رفتن برای زندگیشون پول کار کردن با تاجیکستان روان کردن، این پلت نداده برای چی تو یعنی که با یک چیز یا آدم دیگه یگون کار کردنی؟ مردم خودش کار کرده، زندگیش خودش تنج کرده است، ایرا تو نکرده. یا سویت خدای جونی را یک گاز تو داده نمیتونی با مردم، تو زندگی مردم ایجا بهبود میکنی. رود لخچه روی مریم سیاه با یک گپای زدگیت پدن حالا این کم نیست. کم نیست، میدونم نه که تو نکردی شوخی، این کم نیست، نه که تو نکردش، این کاری تو نیست، یعنی کاری که تو خودت نکرده است. برای چی تو همون را دکلای میزنی که دولتی تو کاستش گویا ایرا ای سال 2015 تا سال 2025 عمر مردم درست شدگی، ای ده 7 سال عمر مردم درست کرده است. انا فایده و منفعت حزب خلق دموکراتی تاجیکستان برای مردم، عمر مردم از سال 2015 تا سال 2025 7 سال زیاد شدگی. انا ایرا میگن پیشروی. انا 6 برابر از سال 2015 تا سال ایرا یعنی که اهالی زیاد مثلا پول گرفتگیان، این دولت میکنه که ما گرینی کار کرده است، منفعت ما برای دولت و برای مردمون رسیده است. رقمایی که در قید هستند، در قید هستند. در قید. سال 2025 برنامه میانه مهلتی رشد کشور برای سالهای 2026 2030 همچون مرحله نهایی استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 قبول گردید. عملی سازی سری وقتی و صفتناک آن امکان میدهد که در 5 سال آینده حجم مجموع محصولات داخلی 2 برابر افزایش یافته، سطح کمبیزاتی تا 10% کم و حصه طبقه میانه اهالی تا 50% زیاد گردد. اگه باید که همین مردم بروند در بیرون کار کنن، خودشون زندگیشون هم تا تنج کنن. من همینجا بیستم بخورم، شما را میکشن تون چیکارتون میکنم؟ من پاسپورت میفروشم، من خاک تاجیکستان هم میفروشم، من بچه‌هاتون در درون یعنی که دخترام و چیزام کریستال مواد مخدر استحصال کرده افغانستان وارد کرده، یعنی که چیکار میکنم برای مردم میتیمایسی میکشم تون تو برا کار که یعنی که با فرزندو روان که دختر در اختیار ما در گرمای ما جیانو در گرمای ما بچت گرچک میشه و یا وضعیتی به تاب در دانشگاه داخل میشه و میزنیم پولش میگیریم، برای عسکری رفتن میزنیم یعنی که پولش میزنیم میگیریم، در یک سال 2 بار ابلوا تشکیل میکنیم. همینو کارای ماهن یعنی که همیتا تو برا کار کده زندگی اهالی را پیش بریم یعنی که کار برا انجام بودیم. ولی این کار تو میکنی یا که مردم برای خودش میکنه؟ مردم برای خودش. آیا اینا تو تشکیل کرده در وطن کار برای مردم تا اینکه مردم زندگیش خوب شوند، یا خودشون نه خودشون باید بکنن؟ یک همی گپا گو نمیگه، اینو در امور ثبتن میگه، اینو ثبت شدگیان، ما میدونیم ثبت شدگیان پلی اومدگی، حتی پلی که مهاجر روی میکنه اویلایت زده، بانکای اویلایت زده، ای همونو پول گرفته است با منفعت با فایده. حتی رجب میرزا نوشته است که بانکایی که در تاجیکستان هستن پیش اول 5-6 سوم اگر فایده میگرفتن، اوزی 15 سومونی $100 فایده گرفته است. این گپی من نیست، این گپی همه رسانه‌های خود همه هم نوشته شده گن رحمانو، این گپ پیش خودم نگفته استم، همین گپ
در اخبار برای افکار رجب میرزا نوشته که مرحمت بدرو بخون با اگر بدرو یا برگه ظلمش کنه که اودالیت که پوستا با ایشم اودالیت کنه که در پیش ما سخرانی تا با ما میبروریم میشه اون پرابلم نیست چیزایی که انجام میدی همینا هم نوشتگی ما پیش خودمون گفتیم میگه پر رحمانو یعنی ما چیزی نوشته بدگی و نوشته شدگی و اون چیزی که میبینیم همون رو گفتیم ای زیاد یکون گپ نگفتیم. در این دوره رشد اقتصادی هر سال به حساب میانه 8.7% از جمله استحصال محصولات در ساحه‌های صنعت 20%، کشاورزی 8.4% و حجم خدمت‌رسانی‌های پولکی 11.7% افزایش می‌یابد. وابسته به این به حکومت مملکت، وزارت اداره‌ها و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش داده می شود که برای نائل گردیدن به افضلیت‌های رشد عملی سازی سری وقتی و پروژه برنامه میانه مهلت رشد برای سالهای 2026 2030 تأثیر عامل انسانی را در تمام ساحه‌ها و همه گونه مناسبت‌های مالیوی کاهش دیگه پا همش دروغن هر ستاتیستیکه میگه یعنی تا جاری نبودن تکنولوژی معاصر حساب و پرداخت نیروی برق نظام رقمی بینید در حسابات شبکه‌های برق 30-40% اهالی حق استفاده نیروی برق را پرداخت نمی‌کرد یعنی که موافق معلومات برق تاجیک گویا اهالی پول برق را نمی‌دهند. بعد از جاری شدن نظام نوی بینگی 100% اهالی همچون پوره پرداخت کننده حق استفاده نیروی برق به حساب گرفته می شود در 11 ماه. یعنی وقتی که ما غیر نقدی گذراندیم و دیگر پول نقد نیست 100% کار در دیگر طرف. این رقم ها گواهی می‌دهد که قبلا تحت تاثیر عامل‌های انسانی یا سوء استفاده از منصب از طرف بعضی کارمندان ساحه پرداخت‌ها پوره به حساب گرفته نمی‌شدند و تلفات بی‌اساس نیروی برق به طور صنعی به ذمه اهالی و دیگر گروه‌های استفاده برندگان نیروی برق گذرانده می‌شد به اهالی و ماشین‌های آبکش. پول را از اهالی جمع آوری میکردن و پول مبلغ را سوء استفاده کرده صنعی بر را با اهالی و ماشین های آبکش بار میکردن یعنی قرضدار میکردن یعنی تلفات. ای برای مردم چی فایده داره نگه پایته اهالی که پول داده است مقاماتی تو میدزدیده است یعنی اویلای تو رستم یا آدم رئیسی گرسویت میمونه یا آدم رئیسی شبکه فروش برق میمونه همون میدزده مردم درست پس در اینجا مردم گناه گره مردم که پلا پلاتید میکرده است مردم که پرداخت میکرده است در تاجیکستان هیچ کس بدون اجازت اویلای تو یگان تجارت کرده نمیتونه در همیجا در همین تلفات کی گناه گره مردم و شهروندان و ساکنان اهالی گناه گرن یا اینکه اویلای تو و مقاماتی که تو موندهشون پس مردم برای چی دیگه گپ میزنید تو یعنی برای مردم چی فایده داره مردم شما پول دادین ما میدونم خای کار خوب کردین نه که مقامات ما شما را دزدید او تو پدنالت بعد تو پریزیدنت نشده مراخی لعنتی وقتی تو پول اهالی گرفته اهالی پول پرداخت کرده است برای ماشین آب گفته است فیصد کردن گفتن چی تلفات ما برای مسئله تلفات برنامه داشتیم برنامه نامه ها از ناحیه ها کدوم تماشا میکنه اهمیت بده اگر همین قضیه ها را مردم پر نوشتگی هم پرابلم هاشونه همین مسئله را دستر نساس میزنن اینجا اومده دستر ماشین آبکش زده ایستش همین ها را آیا تو دست در بالای سینت مون رحمانوف بگو با انتخاب کردن رئیس شبکه فروش برق کی همین را میمونه اویلای تو درست کی پول میگیره اویلای تو درست کی میدزده اویلای تو کی استحصال داره
نفرانی که مربوط به اولایت هستند و نفرانی که زیر کریشه اولایت قرار دارد. درست. پس در همینجا اهالی کشور چی گناه داره؟ اهالی کشور که برقشون نمیتی، همین گپور خونده است، همین چیزای نوشتگی را خونده است، چی فایده داره برای من؟ این همی مثلا من برق نمیتین دستمن اینه، من شما را 5 ماه برق تو نمیتیم. که محمد اقبال برق نداریم. ما میدونم ما همینجا 20 نفر ماندگی بودم که پلورا جمع کنن برام بسپارن تا اینکه برق بشوه. همین 20 نفر ماندگی ما 18 نفرش دست برآمد، که پلش ما را دزدیدن. های اکه محمد اقبال بعد خیر ما یعنی که آخه 5 ماشید برق نداره. ها فهمیده استم من دایجات گناهگارن خارجی ها، یعنی که این مسئله خیانت هستن. ترا میخوای که خواهی میلاد باشی برای استاتیا 307 بزنیم. نه اکه جون التماس ما را اگون گپ نگو، ما به برق هم استیم ایتوشتون بگریزیم میریم یگون گپ نیست اند التماس به برق مون چیکار میکنیم بگه استاتیا 307 نزن. انا همین شکل است که مردم میدزدد، اویلای خودش میگیره رئیس میمونه، رئیس فروشی برق، کنترلیورها همین ها از طرف خودش اویلای خودش نزدیکای خودش یعنی که استراگ مونده می شود و با گپ بی میگه که اگر یکی شما با نقدی پرداخت میکنید و این مسئله سبب شدگی که دیگه پلی نقد مشکل شدگی است، پلی چی گفته است؟ یعنی یه آدم نقد پرداخت میکنه با یعنی که پلی که سوخته است برقه و میگیرن او را میدزدن، با جای با اهالی چی فایده داره این گپای تو گفته که من قپیدم یعنی که خسر بچه‌هایی که ساو نداشتن آزاده قطعی نگرا دا ساو نبوده، تخمین جانش دیجا بوده، اوجا بوده، ایش دیجا بود، گفته همینا را من قپیدم رسشون کردم دیگه سویت زیاد استفاده نمیشوه. باید چاپلوسی دیگهش میبرن مینیسته که هر سال اهالی ترسون 150,000 زیاد میشوه با امو خاطر دیگه ما نمیتونیم برق داده مردم. انا گپ و من گپ ایش ایجا برامده افسانه دیوی بیزانتی که نقل کرده است. تنها در شهر دوشنبه در نتیجه جاری نبودن نظام رقمی بینگی در 11 ماه سال روان تلفات 13% را تشکیل کرد که نسبت به همین دوره سال 2024 7 بندی فایزی کم می باشد. در ماه اکتبر سال جاری سطح تلفات در شهر دوشنبه تا 5.1% از 15.1% اکتبر سال 24 یعنی 10 بندی فایزی کم کرده شد. یعنی که دزداره یعنی همین دزدایی که ما در شما موندگی بودم تلفات گفته ای مردم ای اهالی بقیه پل میگرفتن، همو دزدار من سختتر قپیدم. انا همو دزدار ای ماه اکتبر سال گذشته 15 بود، اکتبر 5 شد. یعنی این دلالت میکنه که من دزداره اویلا ما گفتم که دیگه دزدی را به یه شکل کنی که در تلفات دیگه نکنی، به یه شکل دیگه دزدی را بکنی تا اینکه این تلفاتی که من میگم دیگه نباشه. که این تلفات ما در برنامه‌مون بیشتر گفتیم چون که بقیه پلی مردم شکایتی کردگی مردم ما گفتیم با همون خاطر چیکار میکنه حالا نگفتی اعتراف داره که من دزداره خودم زیر نظارت گرفتم و به همین سبب 10% خود کم نیروی برق در کشور در 11 ماه سال جاری 3 میلیارد کیلووات ساعت را تشکیل کرده، نسبت به همین دوره سال گذشته 500 میلیون کیلووات ساعت کم شده است. کم شده است. پدنالت سر بانکای تما داره، بعد ما چیکار کنیم؟ کم شده است 500 میلیون کم شده است، بعد چیکار کنیم؟ بعد زندگی نکنیم؟ باید خیلی نمیتونی کار کرده برات دفع شده بیایم زیادش کنیم 3 میلیارد بود 5-4 میلیاردش که نداری بخر مردم تامین که کی دیگه بر اومده رنگی بیواور شکایت کرده است. در این مدت خدا جون تماس کنه بیش از 100,000 مشتریان نو یعنی مشتریانی که در یگان جا نبودند همین قصاد 34 سال بر را استفاده میکردن، حق برق را پولی بر را نمیسپردند. بقای گرفته شده به نظام انرژتیکی 1.5 میلیارد سامانی مبلغ زیاد وارد گردیده است. 11 ماه بود 1.5 میلیارد. این فقط حالا در 5 شهر نویا، فقط 5 شهر نویا ده، یعنی که آدمایی بود هستن که در همین 34 سال حکومتداری مردم هم تا پرابلم کردن، دزدی و غارت داشتن و هیچ کس نمیتونن باشن غیر اولایت و هیچ کس نمی باشن غیر همون گفتی که پش شپیلی ویلی میکردگی دخترکا و نبرکای خودت و هیچ کسی دیگه نیستن و انا همیاهن
محمد اقبال میتونه همکاری کنه، یگان برادر دیگر میتونه همکاری کنه، مردم عادی میتونه این کارو کرده؟ نه. اینا کی میکنه؟ یا حسن اشکمبه، یا عروسش، یا فرزندش، یا تخمینه، یا یگان کلیوپاترا، یا قلی اسب، یا نمیدونم گفتی گپو فیروزش، یا زویرش، یا شمسلاش، یا نمیدونم گفتی گپو خشتبار خودت. دیگه یگان کسی دیگه این کارو نمیتونه کرده. پس همین اویلای تو بود از سرخری پدن علاده تاجیکستان که همین کار را مردم به برق، مردم در بدترین وضعیت آورده قرار داده. دای کی گناه گوره؟ ما گناه گوریم؟ دای مخالفا گناه گورن؟ یا دای تو گناه گوری؟ دای تو گناه گوری؟ یا رستم که میزنه بانگا گفتی گپو مواد مخدر تا ساعت 7 6 ساعت میگرده در کلوبا و اودیت کرده میاد 6 خو میره تا ساعت 4 با میخزه میبره میره چی گپای گفته. یا که رستم گناه گوره؟ نمیتونه کار کرده. رئیس شهری را نتونسته از شهر تعمیم با برق نتونسته از کرده. ماده سفید دره و خردره و مریم دره در کار نیست. ماده مردم سوید در کاره، کار در کاره، گاز در کاره. ماده مردم میخوان که زندگانی داشته باشن. ماده از دنیای کلانه که دوجه دخترها و نبیرای تو میروان اودیق میکنن یا پلدارای دیگه جا میان میخرن. ماده اینا در کار نیست. ماده زندگانی در یک خونه عادی باشیم و برق داشته باشیم، گاز داشته باشیم، کار داشته باشیم تا اینکه زندگانیمون انجام بدیم. مردمی توشن همین را میخواه. ولی تو چی کار کرده ایسای؟ همین دزدوز نه چی تو بود است و اویلای تو بود است. هم کسی که نبود است. برای کلان تلفات در شهر دوشنبه در 11 ماه سال جاری از 20 به 13% و در ماه اکتبر تا 5% کم شده است. در یک شهر باختر 7000 مشتریان استعمال کنندگان برق 34 سال توانستند وی کردند. در شهر کلاب از این زیادتر 10,000 است. دیدی قرغان ده 7000 10,000 در کلاب وای کردن. وای در کلاب بختیار نظرزاده را خشتبارش همون خود در قرغان تپه دوجه زایر جان دوجه اسماعیل جان دوجه گفتی گپا شمسلا جان دوجه یعنی که زینالای خدای همیا های دوجه هر یا بگاتر است که همش اولادی تای. هیچ کس در قرغان تپه دزدی کرده نمیتونه غیر اویلای تو. هیچ کس نمیتونه دزدی کرده امامعلی در قرغان تپه و در کلاب. همش همی گفتی که بگی عبدالمجید ای کور، رئیس قرغان ای کور بگی، رئیس کلاب کلی بختیار بگی ای کور. برای چی وقتی که میبینی 10,000 5,000 7,000 دزدی و غارت هم میسته رستم بگی ای کور؟ پس رستم در مدت چند سال رئیس شهر بودنش دیدی که چقدر ضرر به این ملت دولت آورده است. پس شو با کار کنه با پرزیدنت شود. همین ناعهده براها را برای چی باید تو با مونیکی با وظیفه بگیرن با بالا برمان؟ یا کلی بختیار آوردنی با وزیر مالیه‌اش موندنی کی پلا دودگی باید بیا وزیر مالیه‌اش با ایجا بدزده. با خودت اقرار کیسه که 10 یعنی که 1000 نمیسپرده دستم پلا اهالی. خودت اعتراف کرده سه که در قرغان هم تریش دیگه 7000 نمیسپره. دیگه کی گناه گره رئیسا؟ پس حتما خوشن دای دزدی. پس شما میمونیشون کار میکنن؟ حضری بدتر از گناه رحمانو. وزارت‌های مالیه، رشد اقتصاد و سودا، بانک ملی و کمیته انداز وصفدار کرده می‌شوند که در همکاری با دیگر وزارت و اداره‌های داخلدار جهت گزارش پوره و روند رقمی اداره مالیه دولتی جاری نمودن استانداردهای بین المللی و حسابگیری و حسابات دهی مالیوی در همه سوبیکت‌های خواجگیدار صرف نظر از شکل مالکیت آنها کاربری نمایند. اینچنین تاکید می‌سازم که پورا جاری نمودن این نظام پرداخت‌های غیر نقدی در نقطه‌های سودا و خدمت‌رسانی از جمله مسائل مهمی باشد. حاضرین گرامی، حالا در مملکت حصه بخش خصوصی در استحصال مالها 80% و شغل اهالی 70% را تشکیل می‌دهد و آن همچون قوه پیشبرنده رشد کشور اعتراف گردیده است. وظیفه دارند که برای توسعه بازار کاغذهای قیمتناک دولتی و کارپوراتیوی در 75 سال زمان گذشته یعنی تا سال 1991 در تاجیکستان همگی 358 کارخانه صنعتی با 33,000 جای کاری وجود داشت و خلاص.
در تاجیکستان فقط 33,000 آدم کار میکرد دیگه یعنی که کار نمیکردن و هم رحمانوف اومده که همه مردم کار کردن مردم دیگه ای کار کنی خستش دیگه نمیدونن چیکار کنن در دوره شوروی یعنی که 33,000 اهالی تاجیکستان 5 میلیون 6 میلیون بود 33,000 کار میکرد تا دیگه یگان کس کار نمیکرد اگر پرسیش که پدنالات این مردم اجازه زندگی میکنن زندگیشون تنج بود هم برق داشتن هم گاز داشتن هم پرابلم هیچ پرابلم نداشتن این تحقیق گفته ایستادم در 10 سال اخیر از 3,000 زیاد بنیاد کارخانه‌های صنعتی استحصالی در زمان استقلالت زیاد گردید. این جای کاری این حجم استحصالی محصولات صنعتی و هم صادرات حجم استحصال محصولات ساحه معدن از 7 میلیارد سامانی سال 2020 به 26 میلیارد سامانی در سال 2025 رسانیده. افزایش این نشان دهنده 3.4 برابر تامین کرده شد. اگر در سال 1991 در ساحه معدن تنها 3 نامگوی محصولات طلا، نقره و خاکه سرب استحصال گردیده باشد، پس در سال 2025 به 17 نامگوی رسانیده شده است. باید گفت که حالا استحصال طلا نظر به سال 1991 7 برابر، نقره 6 برابر و خاکه سرب 9 برابر زیاد گردیده است. استقلالیت چیست؟ استقلالیت انا همی من باید استقلالیت که ای دوره شوروی ده طلا کارکردش زیاد شد ولی به منفعت به مردم نیست، منفعت به عائله. سرب 9 برابر، متال ها و دیگرش امور هست. همه همین ها یعنی استقلالیت. آخه ای به مردم فایده یا که بدتر به عائله تر؟ برای ما چی فایده های؟ امریکا رفته است پیش ترامپ یعنی که سرما پیشنهاد کرده است سلاح داری به سرمای من بخر کارشی هم تریاگون کار کنیم خیلی خیتای میزنم سر میکنم ترابیو بدرو شب منم فراتی قطع کار کنم گفته یعنی که هم تریای استقلالیت چیست؟ اگه گویا استقلالیت به برقی است، استقلالیت رحمانوف کثیف است، استقلالیت عائله یعجوج و معجوج رحمانوف است، استقلالیت بیگازی، استقلالیت بیکاری، استقلالیت غلامی، استقلالیت با تهمت زندان شدن، استقلالیت خاک وطن فروختن، استقلالیت یعنی که تهمت کردن. همین بدبختی را در استقلالیت همین مردم با استقلالیت شموش کردگی استقلالیت همین مردم. تدبیرهایی در سمت صنعتی کنانی و صورت کشور اندیشیده شده. چی اندیشیده دادن که در 7 سال اخیر حجم استحصال محصولات ساحه 2.5 برابر افزایش یافته بر عملی کرده شدند. در این دوره حجم استحصال نیروی برق در کشور 7 میلیارد کیلووات ساعت یا 40% زیاد گردیده. از 17.2 میلیارد کیلووات ساعت سال 2015 به 24.2 میلیارد کیلووات ساعت در سال 2025 رسانیده شد. آخه رسانیده شد که چی مردم 2 ساعت سوی دوران داد شنبه. آخه این گپا امور استاتستیکا دروغ چی در کار همجا پیشینم بچو من داشتم 5 میلیون دلار دارم ندیده سی مگرین مردم میگن خب بعد 5 میلیون دلار تاش کنیم ما دارم خای ما دارم آخه اکا خای یگون سومون میتی بیزنس کنیم نه ما دارم اینه تری مردم مسخره کایس از مردم یعنی این گپای امورات استاتستیکا را برای ما چی میگویی برای ما چی فایده داره این افندیایت این افسانهایت چی فایده دارن شمردم برق دارن ندارن مردم جای کار دارن ندارن مردم زندگیشون خوب است نیست مردم گاز دارن ندارن مردم با تهمت زندان شدن چی افندی ما نقل کیسه پدنالت به پیامد ما امروز مشکلات مردم شریف تاجیکستان را در شرایط محدودیت موقتی انتقال نیروی برق به خوبی میدانیم. به خوبی میدانست است. این حالت از یک طرف نتیجه افزایش اهالی و طوری که بالاتر گفته شد زیاد شوی شماره کارخانه‌های صنعتی و در مجموع افزودن استعمال نیروی برق و از طرف دیگر تأثیر کمبارشی آمدن تیرما و امساله و
کم گردیدن واریشوی آب و آب انبار نیروگاه برقی آبی مملکت می باشد. در زمان صاحب سلالی در کشور کرچی بارون نبارید، بارون نیسته، وضعیت بزیبای او کمای انا آبانباری مملکت دیگه نمیدونه که آبانباری روغون بگه اگر مردم چی میگن، آبانباری نورک بگه اگر مردم میبینن چی دروغ بگم دیگه، باید یکون دروغ بگم، خیلی دروغی من چطوری دروغ بگم، آبانباری مملکت میگه. هر مردمی که در اونجا زینا و در اونجا پرسنت اگر زیاد شد، اون مردم خداوند چیکار میکنه؟ با قحطی و با بدبختی ها دچارش میکنه. هم زینا و هم شراب نوشی و هم یعنی که پرسنت در این مردم ما یعنی که رحمانوف ایره با مانند آب پاره کردگی است، مردم خداوند به قحطی آورد رسانید. ولی باز هم این پدنالت جنگ با خدای اعلام کرده است. این گپی من نیست، این گپی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است و ما از پیش خودمان چیزی نگفتیم. ولی این باز همین گپ میگه، ولی باز هم یعنی که جاهد است، ولی باز هم سرکش است، باز هم کوشش میکنه که یعنی که عنید، یعنی که سر میکشه. هود 1,300,000 خانه استقامتی نو ساخته شده. بیش از 8,400,000 نفر ساکنان شرایط زندگی خود را بهتر کردند. همه که در آسیا کار کردن، پول آوردن، ای خانه روز کردگی رستم خریدن. چی منفعت داره؟ اینا تخونشون داده، وزارت معارف داده است، وزارت یعنی که مدافعت داده است. کی داده است؟ مردم خودش رفته است پول کار از خانه خریده است. بعد تو چی را برای ما را میگویی؟ من پیشین بگم او نو احمد کو در سر کوچه بچهش پول روی کرد، خونش روز کرد. او نه سید احرار کو بچهش تری کرد، خونش روز کرد. او نه خاله ملکه کو خدا رحمتی زن فلانی انا ای بچهش کار کرد، عمر خونش. بعد کیا که ما رئیس خشلقم تو چی فایده که اینجا چی منفعت بر مردم؟ من می رفتم با پول کندم گرفتم با برعکس یعنی که خودم فایده کنم. اینم طریق ابزار است رحمان. 1 میلیون آدم پولای کار کردگی مردم حسابات گرفته است که در آسیا رفته کار کرده 3 کس اومدن با یا اپا یا خواهری بیوهشانه در خانه خریدن تا اینکه 5 کودک داره زندگیش پیش کنه، همون را حسابات داده است برای ما که اینم طریق کار باراش است. اگه گوار که بعضی گپایی که باید نگفته هستند بگمشون. قبل از همین وضعیت ها و حالت ها اویلا وضعیتش به یک شکلی خیلی عجیب بود، ولی بعد از همین حالت های ناگهانی عجیبی که رخ داده است، تنها اسماعیل 240 خانه ای بیزنسمن ها گرفتگی ای 240 تا خانه های یعنی که 80 کوادرات 100 کوادرات 120 کوادرات همونا را فروخته است در دبی. اول با خوب در سیمیکا نیوز انشاءالله که با معلومات دقیق تر براتون میتیم با از جایی که انجام میتیم گفتگو، یعنی که 240 کوارتیر خانه در همین اطراف دوشنبه 4 ناحیه دوشنبه اسماعیلی دست بخیر فقط ای بیزنسمن ها ای خانه سازا اذیتی کرده گرفتگی یا کدومی را آزاد کرده از خانه‌اش گرفته است، همینطوری او خانه را در نام خودش با نمیگذرونده است. او خانه را در نام پراستیتوتکایی که در دبی میبرن خیلی که ده فهمیده است در نام همون دخترکا میگذارن او را یا دوزشون میتین کلکوتن در کار میشوه، خانه فروش میوه ای نام او میگیره امضا میکنه میگیره خانه را خلاص. بس خیلی یعنی که اسماعیل یا دخترکی خیلی بعد با معلومات بیشتر میتیم گفتگو با نمی کار قطعی مشغول است. ایرا رحمانوف نمیفهمه میگوی میفهمه، یتیموف نمیفهمه میفهمه. خب یتیموف با کارهای دیگه کرده است، ولی اینا یعنی که میگه که 1,200,000 اهالی خانه خریدن زندگیشون بهتر شد. او تو دادشون نیکی کرد، خودشون پول کار کردن اومدن خانه خریدن. پس تو چیکار کرده دیگه؟ هیچی. من هم جشتگیم خیلی گفتم من رئیسی همین جماعتم او فلانی نتری کار کرد. اگه تو چی خدمت کنم؟ من هیچ خدمت نکردم. پس تو چی برای ما یک گفته است که بچه‌ش کار کرد، دخترش کار کرد، نبیرش کار کرد، زندگیش خوب شد؟ تو چی سهم داری؟ من هیچ سهم ندارم. ما با ایاد دزدیده استم. این همیه رحمان 73,000 من زمین فقط زمین برای بنیاد خانه های استقامتی دادم. 73,000 اگه فکر کنه که چی قدر مبلغ ای گرفته سی پدناله. 73,000 زمین من وای کردم، وای کردم پول گرفتم وای کردم. 73,000 اگه خودتون بزنی حساب شو بروره که پدناله چقدر سوم گرفته گیه مردم. زمینی وطن، زمینی کشور، خاکی وطن که شهروند حق دارد. یعنی که رفتیم
شهروندی یعنی که دولت اروپایی میره ثبت نام میکنی این بچه ای خشید است نه ها خلاص در همون انتظار باشه بعد 3 ماه ما برای بچه تا قطعی زنش دختر تا قطعی شوش یعنی که خودت قطعی ایش قطعی ایش ما نمی خانه رو برای شما رو دولت جدا میکنه شما ارنده میسپارید در مدتی مثلا نمیخواه می خانه در مدتی 15 سال یا 20 سال از خودتون میشود دولت میکنه این کار دولته که دولته حتی ایچ کار میکنه 73,000 زمینه برای مردم میفروشه پولش میگیره خونه بلند اوشونه میکردگی رستم 2 میلیون 3 میلیون 500,000 600,000 700,000 میگیرن ای مردم رستم 200 300,000 میتین دیگه شم میگیرن خب چون پول نیروست پول بیرون برآورده سن بازی دبی رنگ امریکا و خیلی که امریکا یک گرین کارتی 5 میلیون برآوردگی ترامپ تو دزدی آدم کشی آدم خری فرق نداره همین گرین کارت 5 میلیون رو میخری میای میگیری گرین کارت کروچی همون چیزی که ترامپ کردگی دبی هم همین تا کردگی تو آدم کشی کسی هستی همین پول بیار حتی شهروندی هم برای بعضی آدمایی که پلیس سازدارن میتین تو اینکه بگی کار طبقه زندگی طبقه گشتن بگی انا یا رخش افتگان هوزی خب با برای اسماعیل دست مکانیوز معلوماتی بیشتر است ان شاء الله که میبینیش ولی اینا 73,000 زمینه خودش فروخته است اگه شما اگه حساب کنی خطون دیگه حساب کنی که چی قدر مبلغ پدنالات گرفته است این مردم خانه‌هایی که وای کردن 1,300,000 هر یک عائله را حساب کنید که 6.5 اینا بهانه شده نمیتواند 6.5 سوتیخی داده است یعنی که 1,300,000 آدم زمین فروختن خونه راست کردن آمدن مهاجرو خریدن یعنی که خونه راست کردن این چی را برای ما رو میدن میگه خودش اخیر فهمید که اول یکون گپش میگه این هم بهانه شده نمیتونه تنها در 7 سال اخیر 2600 کارخانه نوی 3 سالی آغاز کرده است در همین سال 400 این هم میگیرد یک قسم لیکن پرابلم یعنی این پیش از همه جایهای کاری هم باشد لیکن پرابلم اساسی ما در تلفات از حد زیادی از نرم مقرر شده زیاد نیروی برق است حالا هم 3 میلیارد کیلووات ساعت قوه برق تلفات داریم ما اگر امروز برای ما 1.5 میلیارد قوه برق در کار که مردم اذیت نکشد این هست اینا استفاده برده ایستادن البته ما مقصد داشتیم که در تا سال این هست اینا استفاده برده هستن این برق هست خب دقت کنید این برق هست اینا استفاده برده هستن 1.5 میلیارد قوه برق دیگه در کاره که اهالی یعنی که چیکار نکنه ضرر نکنه یعنی که تنقیصی نکشه این هست اینا استفاده برده هستن خب دقت کنید این هست اینا اویلای من استفاده برده است اینا تالکو نیست خوب حسن شکمبا یعنی که همه زواد و فابریکای نوری های مینرالی غیر سیمنت دیوان کالینو بود نوری های مینرالی و همینو یعنی که برده استفاده برده ایسن با منفعتی خودشون برای اهالی نیستن اینا برای یعنی که افرادی که دزد و غارتگرا هستن فرق هست نمیتیم تو من زدگیم شما را 2027 نصب حساب کنک های بیلینگی رو پیوست کنیم دیگر پورا این از بین می رود حکومت مملکت اوچوچکایی که هستن باید برای چوچکای برای حساب کنکو اینو از همون اویله هستن یورو رستم زهیر همینو آوردگن باید همین قصد چوچک که دیگر برای مردم باید که مجبوری بفروشن تو چوچک تا بازوری میکنن میگیرن چوچک 90 میچسبونن ایرت میخری ایرت گفته گپه نمی مردم فقط کارشون گروزیت بالای گروزیت لوبای کار که این مردم پول بکنن بگیرن انا همیه حکومت دوری رحمانوف برق هست ولی استفاده برده ایستن اینا دزیده ایستنش کی دزیده ایستش که بچه‌کو ده اویله ده برای برطرف سازی این مشکلات تمام چاره‌های ضروری عمل نموده ایستاده است کی نموده ایستاده است چاره ضروری لایحه‌ای و ساختمان 2 نیروگاه آفتابی با اختیار عمومی 500 مگاوات 200 مگاوات در ولایت سوخت 250 مگاوات در ولایت خطلان آغاز گردیده
تا ماه августи соли 2026 به استفاده سپاریده می شود. این همین تا اوگوست سال 2026 اگر انشالله ما امید داریم که این پیش دفع شود بروه یک ساعت برای را دیره. اگر اون سال 2026 هم شود همون قرغن به برق میمونه. به حضور شما همو عبدالمجید دست باشوه، همو زایر، همو اسماعیل، همو آجی امیر، همون یگان نمود خیلی فرقیت بهبودی نیسته. به حضور ماه اوگوست از همه طوریه یگان گب نیسته. اینچنین بیاتی قرغن و برق میشوه هیچ دیگه چقدر بیتی هیچ قرغنی دیگه چقدر بزنه اینچنین برق ماه نیست برق سپتامبر رنگ هر سال دوشو بناییم 2027 اگریگات سیوم نیروگاه برقی آبی راغون به کار درآورده می شود. استقلال انرژتیکی کشور تامین می گردد. هیچ دیگه بخواه که چقدر بزنه کسی خسلو کسی دیگه هیچ دیگه چقدر بزنه نه آوردن اگریگات سیوم نیروگاه یعنی رسیدن به استقلال انرژتیکی را تامین نمایند. تامین نمایند باید شود در نظر است می شود نمیگه شود در نظر است امکان دارد باید شود این فکر داریم همین کار باید یک دروغ هم نه وقت کردن دروغ میگه دیگه نمیگه چه دروغ میگه به مردم شریف تاجیکستان بار دیگر مراجعت میکنم. بار دیگر ما را درست فهمید. ما شما از همه روزهای سخت و سنگینی بر دوش ملت آمده سالهای 90 پس سر کرده بیرون شدیم. با همی در سال 2025 اومده است ای سال 1990 گفته است او پدنالا سال 1990 نمی بود خودی که مادر به خطا رفته ای الله لعنتت کنه نبودی همی یا آدم وقتی که این قدر یعنی که پس فطرت و پس کود بود یعنی توار کنچینی می شود که همی دلوبای برامادش باید جنگ شهروندی را بگه او تو خود پرودوکسیای جنگ شهروندی همی تو یک سلاح بدستی پرودوکسیای جنگ شهروندی استحصال جنگ شهروندی تو چی همون را تو وقتی نامش را بگیرن تو باید ایزا بکشی این پدنالات هم که بیننگ بیناموس هایی که در هر یک گپ زدگیش او الله لعنتت کنه پیرخوگی پیرسگی پدر لعنتی ولد زینای مادر به خطا رفته همین نخواد دیگه سال 90 فقط گفته گشتن بگیری ما مردم تاجیکستان باید دیگه میگم تو سال 90 نه که ما ترا لوبا خیلی باید جرا سبب رو ریم پدنالات سال 90 سال 41 45 هم چیزی که بگوی فایده نداره دیگه ترا پیربوز بالای احمق ترا باید نکزنی کنه این مردم تو باید کرپیش نبرای تو یگون راه نداری پدنالا دیگه 90 میگوی 92 میگوی 97 میگوی 99 میگوی سالی امضای سازشنامه میگوی صلح میگوی اساسگذار میگوی پیشوای ملت میگوی تو باید پدنالا دفشای تو دیگه یگون راه نداری تو خطاب نکن دیگه همه گپای عذری بدتر گناه گفتی اویلای خودت دزدیده است برق هست ولی نمیتونم گفته ای اویلام داده برای مردم ما باید که صبر کنیم بستیم چی معنی داره این گپای دروغوی تو برای ما یک زمستان دیگر در پیش است. یعنی این زمستان شما یعنی که به برق میگذرونه یا زمستان دیگر هم در پیشه یعنی سال 2026 هم برق نداره ای هازی خبرتون داره ایمش کنه داره جندمش قوری مردتون ما برق دارم عزیز ما داره رستم جان داره همه داره یا زمستان دیگر هم در پیش برق نداره یعنی یا زمستان سال 2026 هم فکر کنه که برق نداره والله اگر همین رحمانو بروه 24 ساعت سوید میشوه والله قسم حانیسی تان میخورم همین رحمانو بروه برق پستیانی میشوه همو برق طالب میبری یکون پرابلم نداری برقایی که همو میتیان بر یعنی که چیزایی که برای منفعت اویله و همینا بودن یعنی قطعش میکنی یعنی که برق میخری میتی به استحصالات مردم باید برق داشته باشن برای چی نشوه برای چی ما از زمستان دیگه صبر کنیم ما با تو باور نداریم دیگه ما این زمستان هم فراموش کنیم میگه این زمستان که برق نداره یا زمستان دیگر هم برق نداره میگه شما سال 2026 هم برق نداره میگه ایرا با حضور خش رو بفهمه اول سال 90 آورد بعد سال 90 برق داشتیم پدنالات سال 90 برق داشتیم 91 92 93 94 95 96 97 برق داشتیم
اصل جنگ شهروندی برق بپره. زمستان تیرما زمستان سال 2026 از این زمستان سبکتر میگردد، چون که ما اقتدارهای نو به استفاده میدیم، خیلی بهتر میشود. خیلی بهتر میشه. باز یک ساعت سوی دارید، از زمستون سال دیگه 45 دقیقه سویتون میتیم. و ما شما تاریخاً از سال 27 فراموش میکنیم دیگر برق کشتن، برق انا میره دیاتون بگیره. سال 2027 دیگه فراموش میکنیم. دیاتون بگیره. دیگه چطور سرا بیاد. دیگه خاصا بزنید. طبق تحلیلات طلبات با نیروی برق در داخل مملکت سال به سال افزایش یافته. سال 2030 نسبت به سال 2025 31% زیاد می‌گردد. در این روند برای طلبات افزاینده ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی کشور با نیروی برق دائمی و استوار در برابر بنیاد اقتدارهای نو استحصالی، اینچنین ایستاده سرفکارانه نیروی برق نقش کلیدی دارد. بسیار مهم است که در این جاده همه گروه های استعمال کنندگان سرشتکار باشند. اگر ما سرفکارانه استفاده بریم، همین برق برای ما بسنده است. نه سرفکارانه اگر آزاده جان یعنی که گرم نکنه ساونا را، اگر گفتی گپا کلی اسب خیلی خوب بزمک خوب مک سگمک جک چانه، یعنی که اینو اگر حتی اویلای من اگر همی سرفکارانه اگر مصرف کنن، حسنش کمبا اگر یعنی که همی کارو را چی نکنه، اگر ما برق داریم یکی که خیلی سرفکارانه خیلی کودکان دیگه بفهمیده دیگه که اگه گپشون نگه که دیگه برق داریم لیکن نمیتونیمش گرفته. های سال 2025 که نداره، 2026 هم که نداره، های 2027 امکان داره. رستم جان باید که در نظر است اگر با بخواه بشرطی نخواه با نمیمونه. رستم هست نفرانی که به انصاف هم میشوند. به انصاف کیان به انصاف؟ هم به انصافش ابو رحمان. ما تصمیم گرفته ایم که در دوران 2 سال آینده با جلب سرمایه مستقیم در کشور یکچند نیروگاه برقی آفتابی را با اقتدار عمومی 1500 مگاوات مورد استفاده قرار دهیم. غیر آنه که ما سال آینده تا در ماه آگوست 500 مگاوات نیروگاه آفتابی به استفاده می‌بریم. باز 1000 مگاوات دیگر در سال 2027 نیروگاه آفتابی دیگر بنیاد کرده در ولایت سوخ به استفاده می‌دهیم که مردم ما دیگر محتاج نشود به دیگران. در مسئله گیس های آفتابی، همین در اروپا هستیم. گیس های آفتابی واقعا هم سال نشنی بطری هایی که هستن، اکثر مردم که دولت های مثلا یادیری هستن که با از نگاهی یعنی که همون چیزی اتمی استفاده برقشون میبرن و یعنی که واقعا هم مردم برق دارن با یک نرخ معینی ارزان برای مردم میتین برقشون و خوب دیگر یگون مشکل ندارن. ولی باز هم در برابر همون یعنی که گیس های اتمیشون چی دارن، یعنی که گیس های آفتابی دارن که همون منطقه را برق میتین. اهالی تاجیکستان مردم میخواهند که بروند همون چیزایی که با برق هستن برای استحصال خانه هاشون همینا میگه باید شما اجازت بگیری. چند نفر از کلوب، از وسه، از مسکوسکی یعنی که میبروین با ما که ما خواستم که با همه قشلاقمون همون چیزی گیسی آفتابی را تشکیل کنم تا اینکه 160 خواجگی 150 خواجگی برق داشته باشن. یعنی همین کار را خواستم تشکیل کنم، گفتن اجازت بگی. رفتم برای اجازت گرفتن، یا نرخ گفتن که قریب نرخ همون چیزی که من میرم میچسبونم نرخ همون را از من طلب کردن. رحمانوف میدونی ایره مردمی که میخواهن همین کار را بکنن برای خیر خواهن، میخواهن مردم تنج باشن، میخواهن مردم یعنی که برق داشته باشن، ولی رئیسای ناحیه ها مثلا این نمی قربانی بیخی احمقت، مثلا رئیس مسکوسکی همدانی یعنی که 100% مقابل رئیس وسه
مقابل همین کارا برآمدگی که نه شما پول میتین منه بعد میچسبونین خیلی پول میتین بعد اجازت میتین که تو بچسبونین. احازی برای ما را افسانه دیوی بیزانتیک نقل کرده است. مردمی که گشنه هن ای مردم صبر کنی خیلی 6 ماه پس خراک میرسه خیلی میخریم بزک نمبر که مطلب بابویمونه چی جوی بهاری میرسه. وقتی که گشنه میشوه یعنی که در زمستان بزک نمبر که جوی بهاری میرسه. خوب دقت کنی یعنی جوی بهاری وقتی که برسه بز مردگی باشه چی یعنی که منفعت داره برای آدم مردگی را رسیدنی جوی بهاری. انا میرم میگن نه عهده برای مشکلی نداشته باشه. حکومت مملکت از جمله رهبریت وزارت انرژی و ذخیره آب وظیفه‌دار کرده میشوند که همکاری را با سرمایه‌گذاران وطنی و خارجی جهت بنیاد نیروگاه‌های برقی آفتابی تقویت بخشیده برای تطبیق سریع لایحه‌ها تدبیرهای فوری اندیشید. اینا با دولت بکنه خودش کارها را عاید به پوره جاری نمودن نظام معاصر بینگی و درآمد بیشتر میدهد. با تکنولوژی رقمی و است پیشرفته دنیا. خب آبی خنک برای چی آبی خنک؟ خراجات این بیشتر برای خنک کردن سیستم آبی خنک درکار. دریای وخش، دریای پنج، دریای زرافشان یخ. یعنی این 50% افکتیو نست فایداناکش بلند میشه. بنیاد کردن در همین خیل جایها که آبی خنک دارد که سیستم باید خنک دایم خنک کردن دکن. آبی خنک دکن. آبی خنک. تمام. آبی خنک. از این رو با حکومت مملکت سپارش داده می شود که با مقصد استفاده امکانیات‌های ذهنی سونی در حال رشد دایر با تأسیس کارپوراسیون ملی ذهنی سونی مرکز منطقوی ذهنی سونی و مجموعه مرکزهای کارکرد معلومات ثبت داتا سنتر چارچوبی نمایند. دوستان عزیز، با وجود تغییرات اقلیم از جمله حرارت بلند هوا سال 2025 در نتیجه زحمت ساختگیرانه کشاورزان مملکت سرعت رشد ساحه کشاورزی به 8.5% رسیده فراوانی بازار استعمالی تامین کرده شد. سال 2025 در تاریخ انسانیت از همه گرمترین سال به قید گرفته شده است. همچنین سطح حفظ امنیت آذخواری از 60% سال 2015 تا 85% در سال 2025 زیاد گردید. یعنی کشاورزان مملکت خصوصا باران یکم دیدیم حالا در زمین‌های للمی یک تا زمینی کشت هم نشده است نسبت به سال گذشته. او از 3 میلیارد سامانی ادامه دارد. در راه لب جر سنگوار از جمله آنها می باشد. وزارت نقلیات را ضرور است که فعالیت خود را در همکاری حتی بسیاریش خانه های استقامتی خود را تعمیر نکرده کوچه و رسته ها خیابان های خود را و در بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی مؤسسه‌های تعلیمی حصه گذاری کرده ایستادند. یه مرگ طوره بگوی که آدم و یصرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه با مشکلات به خودش داره خونه خودش تامین نداره نکی رفته ایسن مؤسسه تعلیماتی روز کردن کوری ترک کرده ایسن در حالتی که تو در خونات خوگ ندارم که خوگ هم داره تو پدن حالت یکی در حالتی که اسماعیل ایقا میلیون و میلیارد فیروزه آزاده زویر شمسلو رخشانه تخمینه پروینه همه اینو میلیارد دارن ای مردم نونی دهنش کنده است مؤسسه های تا مکتبی را روز کرده است و مؤسسه های تحصیلاتی همگانی روز کرده است. یعنی عیب نیست برای تو پرزیدنت پیشوی ملت تخت باید فلق بکشی
تو باید خطا فلق بکشی پدن علت. نه برق دادی، نه تحصیل درست کردی، نه مکتب روز کردی، نه بنگاه تیبی روز کردی، نه جای کار برای مردم دادی، نه گازی مردم تامین کردی، نه جای کار برای مردم دادی که تا اینکه خارج نرون، نه در خارج کشور تامین شو کردی، امنیتشون و حمایتشون کردی. تو کی اخی خودت برای ما چی فایده داری دیگه؟ ما سفر ژاپنی ترا کدوم ژاپنی اومدگی ترا تجاوز میکنه، تگی جوی میره پدن علت، کدوم خطای پیشتی میاد تو پیش، برای ما چی فایده دارن اینا وقتی که ما یگون نتیجه نمیبینیم؟ با شرم کرده ترسک میزنن که مردم خانه‌هاشون راست ندارن. همین که باشد محترم اعضای حکومت و وکیلان مردمی، وظیفه جانی و ایمانی ما شما صادقانه با این مردم، انم که با مردمی با ننگ ناموس صادقانه خدمت کردن است. صادقانه با مردم انا که هست مردم کردستن، انا صادقانه بزنید پولشون بگیرین، صادقانه باید مکتبتون روز کنن، صادقانه باید پول بیوجت ما بدزدیم، صادقانه اگه گویا که مردم اگه دپوتات و همه رئیسای ناحیه و رئیسای شورا که یا چی شوندود که مردم بزنید پولشون بگیره، پولشون بگیره با خدمت. چی خدمتشون کنن؟ معلم پول گفته است، دکتر پول گفته است، برای ساختمان مکتب و دکتر ای مردم پول کنده است، ایراسیا پول جمع کرده گرفته است، راهشون خودشون روز کرده استن، رئیسای ناحیه ها برای راه پیش خونه خودش روز کردن میگه پولم بتیه من بعد ما اجازه میدیم که شما راه روز کنی. تو چی گفتی که پول دروغ گفته است دیگه برای مردم؟ یعنی این امینا چه قرصک زده استن که مردم روز کنن، رحمان روز نکنه دیگه، مکتب از راه یعنی بنگاه تیبی و هیچ چیز باید روز نکنه، باید خودتون روز کنه. قرصک زده استن یعنی که باید مردم هم روز کنن. این امینا همونایی که رئیسشون میدونه شما و همینایی که شما را ظلم میکنن، پرابلماتون میکنن، این امینا قرصک زده استن دیگه. رحمان رو باید کنن، باید مردم روز کنن. مردم گفتن رحمت کلان جناب عالی هیچی نکنیم، ما خودمان میسازیم. شما که همین یک درخواست داریم که شما آمده خودتون همین مکتب رو با ما افتتاح کنید. ما زدگی نیستیم تر پدن علت، هیچی در کار نیستیم، ما خودمون میسیم تو پدن علت پود دکی جای برس قطعا نه زنده وطن یا نه مرده کفن. الله لعنتت کنه که جای رفتی بعد تو جای کارمون. مردم گفتن، مردم ای ترس بشورا دیگه نمیدونن چی بگن. ای مردم تاجیک هم قدر یعنی که گردی هست که همیتری توی یا پدر لعنتی به ایمان خدازاده ولدزینوی بچه مریم گرسوخته را تو گجوره همی وقتی که من یک کار نکرده باشم حضرت بیام اینجا یا هوی که خواهی او من امورا نکردم، من امورا نساختم، من امورا اگون کار نکردم، من چی میسازمش؟ من اگر به خاطر خدا کردنی باشم بگه که یا خیرخواه کرده استش، من نکردمش، تماما نامی من نگیری، او به خاطر خدا کردم، از الله اجرش طلب میکنم. پدرانت تمام حیاتی تو پکزو خواهی و جناب عالی تو بیا این مکتب هایی که او الله لعنتت کنه. تو چی مکتب تو خودت بساز میشه که یگان کس قطع عزیزمو باشه گویا که در جای تو باشه. او همینطوری فکر کنه رحمانوف میتونه یک از قطعی فاطمه جان باشه، رستم فکر کنه که قطعی یعنی که فاطمه خودمون یا که خودش باید باشه فکر کنه خود چای. تو خودت که نکنی برای مو چی فایده داره که یک از دیگه بکنه مردم بکنه، تو برای دوجا بگوی که تو منم کار کنم. با کدوم عقلی گپ میگوی رحمانوف؟ اوی کلاغاوس، اوی کلات پشکای پچین وره پدنالات چی در کاره همی شایتونی و دروغی تو کردم ندارم کردم تو کاری کنی هزار کردم هزار کردم. تو پدنالات کی بد کی بد نمیکنی؟ تو نداری نداشته باشی بگم نداری دزدی. پدنالات میلیارد داره در حسابات، تو چون نمیکنی؟ برای چی تو نمیکنی؟ یک صاحبکار وطنی 2 سال پیش یک مؤسسه تعلیمی بنیاد کردن برای 3000 نفر و خودشان ای کردن جناب عالی اگر یگان سفارش باشه من با شما سفارش ندارم. 1000 پشت در رحمت کلام کاری ثواب و خیر کردی. خودشان در جناب عالی یک گوشه شهر نشان تین که مشکلات
جای نشست داره برای بچه ها. من گفتم من نمیدانم روبرت شهر میداند خوبتر. پرسید برای چی؟ یک مؤسسه تعلیمی دیگر در 2 سال میسازم برای 5000 نفر. چو همورا رستم نمیسوزه، آزاده نمیسوزه، چو همورا کامل جدی نمیسوزه، کامل خوجه میرزا علیف نمیسوزه، چو شمسالله شریف زاده نمیسوزه، برای چی آزاده جان، برای چی رخشانه جان نمیسوزه؟ رخشانه در بریتانیا سفیره، تمام پلورا گرفته است. یعنی که برای چی یا مکتب برای 10,000 آدم نمیسوزه؟ برای چی شمسالله صاحب، برای چی حسن شکمبه نمیسوزه تمامی پخته تاجیکستان در اختیار؟ برای چی زهیر جایره نمیسوزه؟ برای چی اسماعیل کوارتیرو را میفروشه میرود در دبی بیزنس میکنه نمیسوزه؟ برای چی نمیسوزه؟ تو یک صاحبکار وطنی که او باید خودش بیزنس کنه زندگیش برای انداز بسپاره، تو همون را گپ زده است. برای تو چی تو یا آدمی هستی تا پیشو میگیری اویله خودت شو نمیکنه خط؟ برای چی اویله خودت نمیکنه خیر؟ برای چی ما نمیشنویم که اویله رحمانوف یک کار خیر برای مردم کرده است؟ برای که خودت اهل خیر نیستی، تو دزدی پدنالت، تو یگان خیش تبور بچه و اولاد دختر جهمند لیلی پیپی میکردگی دختر بچه ها تا یگان کس نصیحت نمیکنه که یک کار خیر کنی. برای چی؟ به خاطر که تو یا دزدی و اونها هم ایت همین چیزا یاد گرفتگی هستند. مجبوری مردم به حساب مردم زندگی دارن، شکایت داری مردم. کوئی چاپلوسی دنیا چقدر میزنه که بسیار کار خوب کرد، یعنی که بیزنس مین بسیار کار خوب کرد که رفت چیکار کرد، یعنی که یک مکتب 30,000 ساخت باید مکتب 5000 اگه ساختن شروع کرده است. چگونه رحمت نمیگویی؟ چگونه؟ حالا برای بنا بعضا دیوها محله اهالی دوردست میروید، شهر شده است. خانه های مردمی کمبیزاید را تعمیر کردند، در دیوالاشون درست کردند. هیچ که نکرده است. مردم جمع میکنن، با ای مردم جمع میکنن، یعنی که رئیسای جماعت و رئیسای محله ها ایرسی بچهای بدگی پول جمع میکنن، همین کارا میکنن. او را هیچ کس توقع نمیکنه. رود تلخچه نک رحمانوف، الله لعنتت کنه به دروغگویی و به شیطانیات. یگان کس نمیکنه. همین سر هر روز برنامه نومه ها را تماشا کن رحمانوف، تا اینکه درد مردم تا بفهمی. رحمانوف برنامه نومه ها را تماشا کن تا اینکه شکایت مردم تا ای رئیسای نوحیهات بفهمی، ای رئیسای جماعتات بفهمی، ای مشکلات گئی دارن بفهمی، ای دخترا بفهمی. ای همینا را تو برنامه نومه ها را تماشا کن تا اینکه مشکلاتی که در همه نوحیه ها میشوه همونا را بفهمی. کوچه ها و راسته ها چراغان، اسفالت پوش، مکتب، مؤسسه تا مکتبی، کارخانه دوزندگی، تولد خانه، حمام، قصد فرهنگ، نشان، پرچم. در بسیار شهر نایار نه نشان است نه پرچم. احسن بچونین رئیسان جماعت، رهبران شهر نایار و پیش از همه مردم شریف تاجیکستان. من برای جماعت مردم مجبور میکنم مردم مجبوری، یعنی که برای ساختن چیزی بسیار شهرساز و شهردار بودیم، معمار بودیم. نه ما شهردار بودیم. تو شهرداری آیا؟ سلامت باشید، سلامت باشید. حل مسائل اجتماعی سمت مهم فعالیت حکومت مملکت به حساب می رود و تدبیرهای سالهای آخر عملی گردیده بر رشد این ساحات تکانی جدی باشد. مثلا اگر حصه جداکنی مالیوی برای ساحهای اجتماعی در سال 2024 و مبلغ 20.9 میلیارد سامانی تامین گردیده باشد، پس این نشان دهنده در سال 2026 ملت از علم و معارف پیشرفته وابسته است که زمینه مستحکم آنها امروز گذاشته می شود. به عبارت دیگر من دستگیری و توجه با این ساحه‌های مهم و
تقدیرساز را سرمایه‌گذاری با آینده درخشان ملت و بقای دولت می‌شمارم. من باز میگویم، روی راست میگویم، با خرافات دولت ترقی نمی کند. پایانتر ایستاده میگذارم. از یگان و تمام مردم ما رو بیاریم بین دولت هایی که در دنیا ترقی کرده و پیشرفته هستند از لحاظ علمی تکنولوژی کجاها. خب در همه ساحه اما در کجا قرار داریم؟ 90% بازار ما امروز تمام زندگی ما از خارجه است. ما در آسیای دیگر آب ریخته ایستادیم. نفهمیدی؟ بایگری ما بیرون رفته ایستاده است. نه اسماعیل ابقاب، اولاد ابقاب، آزادار ابقاب، رستم ابقاب، خورشید میرزایف ابقاب، جورایفر ابقاب، شورخ ابقاب، رمضان رحیمزاده ابقاب، جکچن ابقاب، اس ابقاب، رئیس کروبس سلیمان سلطانزاده ابقاب، همه اینا مالکیت دولت پول مولا بیرون برآورده استند. نفهمیده استی؟ ابونه من تحلیلات دارم. دولت هایی که بعضا سبزوات ندارن، حتی آبی آشامیدنی ندارن، عقل پیشرفته، سواد، خب تکنولوژی اختراع کرده، بزرگترین دولت های دنیا از لحاظ اقتصادی، از لحاظ تکنولوژی محتاج به کسی نیست. چی گفتی اکا؟ البته خرافات هم کوشش میکنند. امروز بسر ما 4 بار نکرده ایستادند. چی را برکن؟ کوشش میکنند که ایدئولوژی غرضناک خودشان کدوم ایدئولوژی؟ پدرالت یگان ایدئولوژی خودت نداری. ایدئولوژی مریم، ایدئولوژی رحمان، ایدئولوژی پدرالت گرسوخته مریم، ایدئولوژی خودت چی داری؟ تاجیکستان با پیش، با کجا با پیش؟ با سوی ببرقی، تاجیکستان با پیش با سوی بگازی، تاجیکستان با پیش با سوی زندان، تاجیکستان با پیش با سوی مهاجرت، تاجیکستان با پیش با سوی بچکاتون کشتن. با کجا با پیش؟ تاجیکستان با پیش یا بچه‌ها تا گفته است دخترها تا که مردم تجاوز کنن با چاپلوسا در بیرون تاجیکستان با پیش گفتن. با پیش یعنی که تو در بیرون سرت کاس گشته است تاجیکستان با پیش گفته است. ایزو بکشه شرم کنه. چی اخی ایدئولوژی؟ کدام ایدئولوژی؟ سیوز ایدئولوژی داشت. ایدئولوژی بخدایی. تو چی ایدئولوژی داری؟ تو چی ایدئولوژی عقیده داری؟ خودشان را بار کنند. کجا میره با ایدئولوژی؟ نمیدونم کجا کدام ایدئولوژی آخی؟ کجا؟ کی رفته است؟ نشان تکنی؟ ای کی رفته است نشان تکنه؟ همین دولت مسلمانی که دیده است هر روز میره در پیش امیر قطر گفتی گپا میره میشینی دستاک شما خپی پیریاق میگه کو عزیز ما پیریاق گفته رفته میگیره با دستش. یعنی که دبی دولت سعودی بوناکو همون مسلمانان ایدئولوژی دینی دارن. چی بعد ایدئولوژی دارن؟ کجا نرفتن؟ در پیش کی متهمن؟ تو چی گفته است پیرسک پیرخوک؟ در خود هر یک دهه، در هر یک ناحیه، هر شهر بینتون آیلایی که هنرمند هستند، آیلایی که دانشمند هستند، آیلایی که نفرایی که صاحب کسب و هنر هستند چگونه زندگی دارند؟ چگونه زندگی دارند؟ آخی رحمانوف چه دروغ میگویی؟ در تاجیکستان هم بدونن هنرمندی نه اندازش میآید، برقش میآید، کروپسیش میآید، ملیساش میآید، امنیتش میآید، جرس میبرن سرت میکنن میره. کسی زندگی نداره هیچ کس. در تاجیکستان برعکس بیسوادا، توپایا، احمقا دزدا زندگی دارن. رحمانوف دروغ گفته ایسای، والله دروغ گفته ایسای. کدام با سواد، کدام با علم، کدام با دانش، کدام با هنر، کدام یعنی که شخصی که امکان یگان کار داره در تاجیکستان زندگانی کرده میتونن. نگویی گپی دروغته. در تاجیکستان دزد کدام دختر ترش پیلی ویلی میکنه، کدام یا دختر تر چشمکی میزدگی، کدام که دخترش عروسی یگان گفتی گپا
دومادی تای همینا زندگی دارن. دزد، غارتگر، رهشب، احمق، به ایمان، خدا زاده نمینا زندگی دارن که یعنی که اداره دارن مردم منظور مردم اهالی تاجیکستان نه، همونایی که زندگانیشون خوب هست همینا هن منظوری گپم. هیچ وقت مردم علمدار با سواد در تاجیکستان طاقت زندگی کردن زیر یوغ یعنی که بدبختی و سپار این لعنتی حکومت تنسته نمیتونه زندگی کرده. و عائله‌ای که بی سواد است، عائله‌ای که نفری که کسب هنر ندارد، اینمی پدنالت رستم چی کسب هنر داره؟ یا بر گپ زخای اینمی سامونی سازی است چی کسب هنر داره؟ زندگی 100% کو. اینمی تخمینه کلپاترا کارش فقط چیه میدونی خای گفتی گپو اینمی چی از سواد دارن ولی زندگیشون 100% کو. اسماعیل چی سواد داره؟ پدنالت چی سواد داره؟ نمی اسماعیلی تو کیف کا گشته ساز کو. اینمی چی سواد دارن؟ دور نره اینمی چی سواد دارن؟ تاریخ جوره بچه تپرس کو چی سواد دارن؟ همینا را پرس کو چی یا سواد ندارن همینا چی زندگی دارد؟ ها خیلی به سواد زندگیشون خوب رفته است. کدامش خوب است؟ همون به سوادایی که زندگیشون خوبه. خدای تعالی گفته است، فرموده است که همه از خون جگر میبینم. این چی شور است که در دور قمر میبینم. همه آفاق پر از فتنه و شر میبینم. هر کسی روزی بهی میطلبد از ایام برتر آن است که هر روز شب بدتر میبینم. عاقلان را همه شربت جاهلان را همه شربت ز گلاب و قند است. خود دانا همه از خون جگر میبینم. این یعنی گپی است حافظی را گفته است و در عصری تای اسب تازی شده مجروح به زیر پالان طوق زرین همه در گردن رحمانوف میبینم در گردن خر میبینم. هیچ پیتوخ حس کردم نه بر روز سختی. عقل داده است، دست داده است، پای داده است، چشم داده است. شکم کار فرما زندگی تا پیش بر. از این دنیا یک بهره بر. این دنیا بهره بریشون رزق کرده نمیمانیشون بهره برن. همون بهره میبردگیش نمونده سایشون که بهره برن پدنالت. خیلی بهره بره. دختر گرفت است همه را. دامادات گرفت است. یک امردین نقشوف است پال نی همه گیس میسته همه کنوی زیر زمینی و تیلو را زدگی گرفتگی های. خیلی بهره بریم دیگه. راهی دوشنبه خوجاندت شقانه که زده با پلش کرده. خیلی بهره بریم. مردم به برق مونده سای. زندگی مردم نمونده سای کردن. تمامی زوادای پخته را اویله تو گرفت است حسن اشکنبه. تمامی مردم نمیمونه که چی بکنن. دهقان از زراعت شما بگی پخته بکر تا اینکه اویله ما بگیره بیزنس کنه. چی خیلی بهره برای دهقان پدنالتی کثافتی به ایمان. چرا دروغ میگوی؟ مناپولیای گوشت پدنالتی خسری تخمینه یعنی که گرفته است مناپولیا کرده است گوشت نمیمونه برای کشور دیگه آدمو در آوردن. ارده که مردم میخوان بیزنس کنن گرفته زیر مناپولیا اویلای تای. شکر زیر مناپولیا اویلای تای. نوری های مینرالی زیر نظارت اویلای تای. پخته زیر نظارت اویلای تو. الیومین زیر نظارت اویلای تو. کنوی تیلو زیر نظارت امردین نقشوف. تمام بوک میکر زیر نظارت یعنی که جورای رفیقای بچه تو. بازارا دستی اویلای تو. کدامه که بازار میسازه علاوش میزنن یک گپ میشوه. منطقه کشور تقسیم دستی اویلای تو. کسمتیکا آزاده کسمتیکا قیل کسمتیکا نمیدونم گفتی که پا دارو سیستم داروی کشور دستی پروینه دختری تو. چی را میگوی مردم عقل داده است خدا بگی کار که. تاجیک در آسیا رفته میلیونر شده است. تاجیک در اروپا اومده میلیونر شده است. تاجیک در امریکا رفته میلیونر میلیاردر شده است. در تاجیکستان خودش روز نمیتی مردم کار کنن. برای چی دروغ میگوی رحمانوف؟ بانک‌ها یگان بانک غیر اویلای تنس سپیتامن بانک گفتی که پا اوریون بانک نمیدونم یعنی که کامرس بانک دوشنبه سیتی همش او بانک توحید بانک همش او بانک اویلای تو. او برای چی تو دروغ میگوی رحمانوف؟ میگوی خدا عقل داده سواد داده است. تاجیک سواد چه در دیگه جا رفته استفاده برده تونست بیزنس کرده تونست در تاجیکستان نتونست. برای چی دروغ میگوی که کار کنه سواد یاد بگیره. با خدا قسم هر یا بچه با سواد داره همین تاجیکی یگان گپش نگو انداز بسپار بگو بیزنس بعد انتی مناپولیا گرفته بچه نولدین دین نمونده. انتی مناپولیا
جایی که باید نظارت برد تا اینکه مناپول انحصار از بین ببره. اویله خودت هم کار کرده است. چرا دروغ میگوی؟ تا اسب رستم دیگه غیر اسب رستم دبزکشی حق ندارد که یگان بزی دیگه پیش برو بکشه، یعنی که بزا پرتوی دمره. اسب پیش ایتو، ماشینی پیش ایتو، دچای پیش ایتو، بیزنس دورو ایتو، بیزنس روغن ایتو، بیزنس اکرچکا ایتو، بیزنس روغن ایتو، بیزنس گوشت ایتو و اقداد، بیزنس پخته ایتو، بیزنس الومین ایتو، بیزنس بانک ایتو، بیزنس کاغذهای قیمت بها ایتو، بیزنس بیت کوین ایتو، بیزنس الومین ایتو. چی من برای این مردم که بیزنس کنن پدن علت؟ برای چی دروغ میگوی؟ اگر پیام باشی یا همین وقت هشار شده باشی و اومده باشی ندانی تاجیکستان گفتاری دولت های تو پریزیدنتی پدنالت عروسک، اگر همین را نفهمی بشیه بارن بسنج. با کدام عقلت میگوی که تو شما آدمای باسواد زندگی دارن؟ تو باسواد گفته کی را در نظر داری؟ همون یعنی که جهمندای دختراتا، همون یعنی که آدمایی که دخترات شپیلی ویلی میکنن پل دارن، همون را باسواد گفته ای یا اونو سواد یگان جای دیگه شو داره؟ عقل نبود میون پایین شو سواد داره در دخترای تو معقولن. چی را سواد گفته ای تو پدنالت؟ ما ایروز با جشن 35 سالگی مراجعت کرده ایزاد یه جشن 35 سالگی در فلانی یه جای دیگه پدنالت قطعی جشنی غلامیت لعنتی دروغ میگه. ایزانا میکشه خدا بزنش. یگان چیز نمونده است برای این ملت. میگه شما بی سواده برای هم زندگی تو بیزیبای. یالله لعنت اگر کنه. هیچ قوتت نرسد خانه و در خودت تازه و آزاده کن، ساز خانه و درت درست کن برای خودت. شاش خانه و در تا اگر پل نداشته باشه بیچاره معلم دانشگاه تمام کرده است نمیتونه دزدی کرده غارت کرده. او باید درس بتیه تا اینکه معاش بگیره. معلم بیچاره درس میتیه برای کمیس ایت 300 سومون، برای ابونه گازت ایت 200 سومونی، برای رفتن پیشوای لعنت کرده الله 200 سومونی، برای فلانی معاش معلمی که 1400 500 600 میگیره در کمیس ایت و در فلانی عزیز ما رستم میره. او ایگجا خونش هم سوزا پدناله ای رسیه دپورتش کردن دگجا چیکار کنه؟ میره عقل نمیگیره ته رحمانو. فرزندات جانت کمی راحت کند. با جانش راحت کردن تو نمانده است جانش راحت کنه. اویلای تو نمانده استش، حسن نمانده استش، زویر نمانده استش، اسماعیل نمانده استش، شمسلا نمانده استش، رستم نمانده استش، دخترای تو آزاده نمانده استش. کار کنه چیکار کنه او بیچاره دیگه؟ از این دنیا از این زندگی خدای تعالی حس نکرده است برای مردن. ما را خداوندم حس نکرده است که غلام تو باشیم پدنالت. ما را خدا خلق نکرده است که غلام تو باشیم. برای زیستن تر خدا برای زیستن و پردگه برای ظلم ما. لیکن وقتی کوچه دوشنبه میبینم عصبانی میشم. عصبانی برای چی میشه؟ رستم هم بگو ندزده، آزاده را بگو ندزده، دامادات هم بگو ندزده، عصبانی نمیشه. پدنالتی بیسوادی بچه اکتا چینام داره. همون خوتی که بچه نولدین دین رئیسی انتی مناپولیش موندگی بگوش که گفتی گپا نظارت بر تا اینکه مناپولیا نشوه. من مردم بدرارن چیزی میتونن در آورده. یک خدای پدنالت امی دولت تو فایچینوم دارن. همون خونه ساخته اوتای کلن تمام بیزنس گوشت گرفتگی با مریخ رفتنی صورت رحمان فزدنی. ای منم اجازت بتیان بیزنس کنم میلیارد کار کنم صورت رحمان فدالو بوجو میرم بزنم. شریف بیگ دولتو یو گفتی گپا و شد احمی یا این توپای پدنالت یا اینکه مردم مسخره کایسا گپ زده است خونه ساخته با ایزونا میکشه میگه کمبغل تو سواد یاد بگی برای اگون کار کن. در کدام مکتبی تو سواد گرفته میشه پدنالت؟ تو یه بار حالی هم معلم فهمیده ایسا چی وضعیت داره؟ دانشگاهت به سوادی، مکتبت به سوادی، ایدت صد سرکردگی به سوادی. افسوس که خدا تو را برای مقرر داده است پدنالت. برق نداره میگیم. برق کی میکند؟ کی تولید میکند؟
عزیز ما برق عزیز ما تولید میکنه گوری مریم میبره برق از میگه علیم تولید میکنه متخصص بینید کشورهای پیشرفته از شعاع آفتاب برق 3 سال میکنن. والله قسم میگم برای همون شعاع آفتاب ماندن رئیسای ناحیه‌ها پول میگیرن ای مردم که نچسبونی همون را گفته رحمانوف یا بسنج یا دروغ معلوماتت میت یک کدام میگد که نمیکنن مردم میخواهند بکنن رئیسای ناحیه‌ها رئیسای جماعت‌ها میگه پول میتی بعد میچسبونی امیره رحمانوف مردم چاه کنده ایسن به خاطر آب رو وردن آب ندارن اومده مجبوری نلاکشان بستن که شما برای همین چای کندگی خودتون برای ما را پول بتیه تو با کدام عقلی گپورا گفته زیر رحمانوف متخشیش خانه دا گرمی میتاد خنوکی میتاد. بینیم علم چی است؟ علم عزیز ما علم مریم گرسوخته علم کلیوپاترا علم آزاده قلی اسب علم زایر جیره زایر مندق علم سامانی سوزی بدست علم رستم گنگک علم یعنی که چی بگم دیگه علم همه علم دارن علم چی است؟ علم سواد چی است؟ کی میکرد؟ نمیکرد دیگر رو کنه. والله لعنتت کنه رحمان باید دروغات خدا بزنت را باید من در اون پیامم گفتم کووید 19 را 5-6 دولت پیشرفته اختراع نمیکرد واکسن را برای تبابت چی میشد در دنیا؟ چی میشد؟ با دعا تبابت کرده میشود؟ با دعا تبابت کرده میشود 100% با دعا تبابت کرده میشود اگر مشکل نداری اگر تو ایمان داشته باشی با همون دعا و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین تو مؤمن نیستی خب پدن علی با همون خاطر الله در قرآن میگه هر شخصی که استکبار از دعا میکنه او مسلمان نیست اینا کافر اینا مرتد میگه اینا پدن علی تنگاش کنی با دعا میشود هیچ کس مخالف علم نیست که تو چی حق داره که استکبار از دعا کرده سی لعنتی پدن علی کسل میشید فریاد میکنه که بیان بخونن کو برای چه کنی باور نداری کدام مولای همیرا میخونه باور که بدونه که پدن علی جهنمی میشه اکرام الله لعنت تو کنه به همین یعنی که به ایمان خدازاده به ایمانی که دین تا تحقیر میکنه قرآن تحقیر میکنه استکبار از دعا میکنه بازم تو میخوای که برای همیرا بخونی پول شب زنی بگیری کردن کویده اوزی بود چند اسلام نفر توبت کردن انا اوز بود اسلام چسبک اوز بو سر میکنه انا اوز بود سر باد بگیره او سر در وقتی خوندن نمیتونه سر برداره گپای خوب سیو میگه ولی با سر برداره از این لحاظ حکومت مملکت مبلغ زاری این ساحه‌های کلیدی را منتظم زیاد می نماید و هر سال حجم عمومی آن بیش از 21% خراجات بودجه دولتی را تشکیل می دهد. 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان شده بود که به دستگاه اجرایی پرزیدنت داعی به این مسئله معلومات مفصل پیشنهاد نماید. همچنین از جانب گروه با صلاحیت کاری وضع آموزش زبانهای خارجی بخصوص روسی و انگلیسی در همه زمینه‌های تحصیلات تحلیل و بررسی گردیده. من از همه ساختارهای داخلدار دعوت می‌نمایم که فعالیت علمی و عملی را در این سمت گسترش داده دستاوردهای خود را در عرصه بین‌المللی وسیع معرفی نماید. موضوع حفظ پیریک‌ها آموزش همون پیریک‌ها در یه جای عزیز ما با دستور برابر دولت 3,200,000 نسخه 11 یادگاری میراث فرهنگی خوتل قدیم در ناحیه‌های جلال‌الدین و آنها را در عرصه بین‌المللی و اسلام نه بازدوکان در تمدن عمومی بشری می باشد. همچنین تنظیم همایشان
زیر عنوان استوانه کروش اعلامیه ابتدایی حقوق گوناگون رنگی فرهنگی، اولین اعلامیه حقوق بشر در تاریخ انسانیت، باعث افتخار و سربلندی ملت آریایی ما می باشد. دیدیم کیف کردیم در برنامه نامه ها هست، اگر نشر نشده باشه یا که نشر شد نمیدونم، در سفارت تاجیکستان سر نشرش کردگی بود از همونجا بچه ها نوشتن روان کردن که میره ببینه کروش کی را نوشتن، یعنی که این هم دوست میداره، همین کلمه را خودش هم دوست میداره، دختراش هم اولادش هم دوست میداره، نومی کروش کیر نوشتن که همون گفته گفت اروسو کیرش میگن که و اما ای شب گیریم یا یش مونیم برای رحمان و مناسبه ده یا هم تریان همش پدن علت نامی کروش کبیر با جای کروش منویسن یکم پرابلم هم میشید در قیراقون با قالین دوختن با مسکو روی کردن. اینه یعنی که زباندانی تو پدن علت، اینه یعنی که در قضیه پلن برداشتن اور یکم گپ درست نیست بخدا رحمانو یو تو میگه پوی میگوی خودت یکم کس اهمیتت میتیه، یکم کس وقت اهمیت میتی، یکم گپ همین گپی ما دروغه نمیگه گفته سما تو کروش میگوی کو بگو در سفارت تاجیکستان چیکار کردن؟ کروش نوشتن یا کی کیر نوشتن؟ کرا یه بخون رحمانو بعد طوری میشه میفهمی این چوپوچو خلصک در این راستا ما را ضرور است که برای حفظ ارزش‌های مادی و غیر مادی ملت خود معرفی شایسته آنها را در عرصه بین المللی هدفمندانه ادامه دهیم. از جمله با در نظر داشته سهم تاریخی باربد مروزی در رشد فرهنگ جهانی، وزارت‌های کارهای خارجی و فرهنگ جهت به فهرست شخصیت‌های برجسته فرهنگی یونسکو وارد نمودن نام او تدبیرهای ضروری اندیشید. با اسلام نه با زردوش نه با یگان دین دیگر آیین و سنت های بای و رنگارنگی بشردوستانه از جمله نوروز، اینچنین عنعنه‌های پیشرفته دولتداری یعنی تمدن و فرهنگ جاودانه را با میراث گذاشتند. من در چندین برآمدها گفتم که نوروز بر یگان دین و مذهب و دیگر کار ندارد. تاریخ نوروز بیش از 6000 سال است. دینی میبینی اسلام 1000 سال است، دینی جوان است. جوان است. یعنی نوروز یگان چیز دینی ندارد. این پدرم چی جوابش بگو، چی جوابش نگه اسلام نه با زردوش نه با یگان دینی دیگر. نه سر برداره گپای زور بسیار میگه ما وظیفه داریم که در برابر ابتکار کردن از میراث عالم شمول اجداد خود پندارینک واقعا نوروز که امروز مقام بین المللی گرفته است، مهرگان، ساده و تیرگان که تجسمگر اندیشه های انسان دوستی و بزرگداشت طبیعت می باشند و عنعنه های دولتداری گذشتگان آریایی ما که در تاریخ بشریت نقش ماندگار و تاثیرگذار بازیدند، اساس هویت و اصالت ما تاجیکان می باشد. این چی فایده داره؟ نمیدونید بیا امیر ما نمید، اگر تو نمیگفتید ما نمیدونید که میشه. اگر امیگه فکر نمیگفتید ما نمیفهمیدیم. از همه می دست میکشیم؟ ایتی دست میکشیم و پدن علت. از همه 6000 ساله تاریخ ملت خود دست میکشیم. کلی قایگه اوس میرا باید کار کنن 6000 سال پیش، یعنی که در دنغره اوتای بابای همی، یعنی که نمیدونم نومی باباش خیلی کدام بابای بیومنده که همون کاروچی زردوشتا بابای همی در دنیا کاروچی
маъруф кардагиай қатичи наврӯз ҳами бобои ҳами будагиай пешо бобои одами бузург агар ино маълуме ки падар надора хай любой каса мекунам бобову авлодиш мекунан оли гуфти гапҳо сар мекунан ака кофтана мега ҳами даст мекашем не ҳазрат мега ҷаноб мо ба чизи ҷенетикӣ таҳқиқ кем биромадем ҳами бобои шумо ҳами наврӯза ташкил карда будааст ба ҳамон хотир шумо дар таърихи ҷаҳон бояд номтон бимонад вале ягон гап мега бак намира мардум да дуруст фаҳмондан дар кор фармондан дар кор шамолашон паданалад ҳастанд баъзан пайдо мешаванд ки ин ба дини ислом ба ягон дин май надорад вай надорад вай накунед дини ислом ба роҳи худаш дини ислом барои мо худаш гуфтам ки мусулмонии моро аз дасти мо ғайри худои таоло ягон кас ҳуқуқи гирифта надорад ана нест ӯ кайфат ана гуфти гапо раҳмонуфо бераҳмеш мега мусулмонии мора ғайри худо ай дасти бошка гирифта наметавонад хуб диққат кунед гапа мусулмонии мора ғайри худо ягон кас яъне ки мусулмонӣ тира нагирифтааст ислом дин ай вақте ки ту таслим шудӣ ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан абдуҳу расулу ту вориди ислом мешавӣ ту бояд таслим шавӣ дар ҳар фармудаҳои аллоҳ амал бикунӣ ва ла илаҳа иллаллоҳ шурут дорад 10 шарте ки хуб 16 шарт ё ҳар шартое ки яъне ки уламо муайян кардагиянд навоқизи яъне ки ла илаҳа иллаллоҳ вақте ки ла илаҳа иллаллоҳ шикаст фора нафорат ислом хориҷ мешавад яъне и дар ихтиёри ту нест и дар ихтиёри ман нест амал карде ки ману ту анҷом медиҳем яъне ки ба муқтазои ла илаҳа иллаллоҳ амал карданай оё ту пирбузбалаи аҳмақи беимони худозадаи валадзинои барматушник ба муқтазои ла илаҳа иллаллоҳ амал кардай шартҳое ки шурути ла илаҳа иллаллоҳ медонӣ ки мегӯем мора ғайри худо ҳеҷ кас бароварда дурустай аллоҳ субҳанаҳу ва таоло аст ки яъне ки мо шуморо мусалмон кардааст ла тамунну алайя исламакум бал иллаҳу ямунну алайкум ан ҳадакум яъне ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло миннат накуне ки мо яъне ки мусалмон ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло шуморо ҳидоят бекард яке ту паданалат охир ҳаёту дар барматушникӣ гузаштагиай ту сарта дар саҷдаи аллоҳ намуда саҷдакан шикам ғам метиҳад тра паданалат дар масҷид хонаи худо мерай ба туфлӣ медурӯй аллоҳ лаънатат кунад дар дунё нест ана бинобар ин ба ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дастур дода мешавад ки ҷиҳати дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе бунёд намудани қонун яъне қонун кор не қонун не ке қонун яъне маркази тамаддуни ориёӣ чораҷӯ намояд конун албетта мардум да дуруст фаҳмондан дар кор гари андешаҳои инсондӯстӣ ва бузургдошти табиат мебошанд ва анъанаҳои давлатдории гузаштагони ориёи мо ки дар таърихи башарият нақши мондагору таъсиргузор бозиданд асоси ҳуввият ва асолати мо тоҷикон мебошанд қонуна яке қонунай ки гуфти гапо оли ҳамҷо қонуна қонун оли аз ҳамаи миё даст мекашем не даст намекашем аз ҳамаи 6000 сола таърихи миллати худ даст мекашем оли бобра намира мардум да дуруст фаҳмондан дар кор гап нест мефаҳмонем шумо ҳастанд баъзан пайдо мешаванд ки ин ба дини ислом ба ягон дин май надорад дини ислом ба роҳи худаш мо гуфтам ки мусулмонии моро аз дасти мо ғайри худои таоло ягон кас ҳуқуқи гирифта надорад нест ӯ кайфар дар дунё нест оли бестака ҳозир хати раҳмонов механдем 1 2 3 саркака бинобар ин ба ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дастур дода мешавад ки ҷиҳати дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе бунёд намудани қонун яъне қонун
کار که نه قانونه که قانون یعنی مرکز تمدن آریایی چهار جون نماید باور کنه این کشور های بخدا قسم یه توپای آخی هم قانونی مثلا قانون خوب تکران های معلوم است ولی قانونی مثلا بعضی از غلطهای را اینا واقعا هم یه توپای هایی باور کنه دیگه این را آخی نمیدونیم که دیگه چیز بگیم گرمی توپای هایی این توپای در دنیا نیست باور کنه همچنین با در نظر داشته فلسفه و حکمت جاودانه نوروز سنت و عنعنه‌های بشردوستانه آن و استفاده آنها برای تربیت نسل‌های آینده در شهر دوشنبه مرکز بین المللی نوروز بنیاد کرده شود. همون که همارا نوروز داشتیم قانون خه نمیگه با که نه خه نه دوستم آبی بود نه گفتی گفت دوستم آبی جلا دوستم نشستم برای شما نوروز و بین المللی گردانه تاریخی کمترک درازر دارد 5 سال ما در یونسکو گردی اطراف این کار بردیم بودن کشورهایی که زید بودن حتی در حوزه نوروز هم زید بودن در چی؟ میگفتم ما راضی لیکن نامش را دیگر کنید نوروز تاریخا نمیخیر آمده است حتی امروز هر سال پرزیدنت های امریکا دیگرها با همین زبان میگن نوروز مبارک این را دیگر کرده نمیشه تاریخ آمده چگونه دیگر میکنی ما وقتی که بس در سازمان ملل متحد پیشنهاد شد و قطعنامه قبول گردید یک دولت زید بود های بعد یک سال دو سال رفته با بعد امضا کردن لیکن نام حتی نام ده زید بودن برای که نامش تاجیکی است این دلیل چی است 5,500 سرزم را من معین نکردم عالمان بین المللی یونسکو 7 سال کار کردند عالمان از امریکا روسیه اروپا ژاپن چین دیگر اشتراک کرده برده در آنجا معین کردن که تاریخی سرزم 5,500 سال است نوروز گفته ایستاده است من تاریخی بیش از 6,000 سال دارم وقتی که تاجیکان در 5,500 شهر ساخته باشند شهرداری کرده باشد این راست می آید اطمینان دارم که عملی نمودن اقدامات ذکر شده دلیل ردناپذیری تاریخ و فرهنگی بیش از 6,000 ساله ما تاجیکان می گردد اکادمیای ملی اینها دیگر مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی و لایحه‌کشی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که با جلب عالمان و دانشمندان کنسپسیای مرکزهای ذکر شده را در اساس عنعنه‌های معماری و شهرسازی و شهرداری باستانی تاجیکان تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد سازند. انا در اینجا که بعد قرصک زنی را می‌بینیم مبلغ در کار ولی قرصک واقعا خیلی بدبخته به خدا قسم چون که برای بنیاد این مرکز ها خیلی و نه 1 سال و 2 سال شاید 10 سال ها لازم میشه فهمو؟ نه فهمیدیم
لیکن نترسید. دیگه فهمیدی گفته گریزه نگیرید. نفهمیدیم. مثال اونو نفهمیدیم. ملت تاجیک، مادر تاجیک تولد کرده ایستاده است. آنا هر روز هر یک جوان مردای بننگ ناموس پیشنهاد کرده ایستادند که کور را چپا میکنند. نه غلام تولد شده است. غلام تولد شده است. هر روز مادر تاجیک تولد شده است. انشالله قرط نکنن از تولد شده است. تو دیگه سال 92 رو نمی‌فهمم. سلامت باش. حاضرین محترم، در 10 سال اخیر در کشور از حساب همه سرچشمه ها 1300 انشاءات ساحه تندرستی با مبلغ بیش از 5.3 میلیارد سامانی ساخته به استفاده داده. تاجیکستان کشوری دارای ذخیره‌های هر سال در ساحه گوناگون اقتصاد کشور زیاده از 200,000 جای کاری نو تأسیس داده شده. بیش از 150,000 نفر ختم کردگان مؤسسه‌های تحصیلات کسبی به بازار مهنت وارد می‌گردند. از این لحاظ از جانب وزارت مهنت، مهاجرت و شغل حاضرین گرامی، ما سیاست دولتی کار با جوانان را همچون سمت کلیدی در محور سیاست اجتماعی دولت ارزیابی نموده برای ثمرناک عملی گردیدن آن از تمام امکانیت‌ها استفاده کرده ایستاده‌ایم. زیرا جوانان ما نیروی اساسی پیشبرنده جامعه میباشند و ما با حس بلند ملی، خودشناسی و خودآگاهی خب بچه برادرها استودیو گفتن که در گذاشتن لایکاتون کوتاه نکنید. 370 لایکاتون رو گذارید تا سبب بیشتر شدن عدد بیننده و حدود 780 نفر، یعنی که 92% تو امروز یگان فایده نداره. یعنی که پیام‌های رحمانوف مهم و منفعت شهروندان میدونید این پیاموشه تو امروز یگان فایده نداره. 92% 8% دیگهش با پیام‌هایش گفتنی است من پیشوایم، یعنی که با پیام داده است گفته که من پیشوام. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید تا اینکه سببی یعنی دیدن برنامه و فهمیدن واقعی، یعنی که کلماتی که رحمانوف میگه قانون یعنی که هم خواهی نگفته که دیگه نمیدونه چی بگه. همون خاطر لایکاتون همونه و وطن دوستی و وطن پرستی آنها افتخار میکنیم. امروز جوانان ما با کار و فعالیت سازنده خود در حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشوری صاحب استقلال سهمی بزرگ دارند. حالا در کشورمان ساحه نیست که در جوانان در آن نقش فعال نداشته در کار. چون این مؤسسه‌ها در کار است. ما پدر و مادران، ما فعالان، ما اعضای حکومت و اعضای پارلمان، وکیلان مردمی، ما باید در این موضوع کار کنیم. کودکان را از 1.5-2 ساله باید در مؤسسه‌های تا مکتبی تربیت کنیم. آنها آماده میشوند. یکی از پیشرفت کشورهای پیشرفته ترقی کرده دنیا علم تعلیم 12 ساله است. تو همین 10-11 سال شما خونه دست شوخی پدن علت کودکا قطعی چینین بی مربی بی معلمه شینین صحبت کنین. اونا بسیار گفتنی های وای دارن. سوال های خوبت اونا میتیه. یکیرش بعد سرطه میگریزی. آخه رنگی خیلی تو خیلی توپوی خیلی آید. حکومت مملکت من مکتب میگم مکتب شدن تر سوزاده نگاه کنید تا چقدر آیله های هستن که اهمیت میتن کودکاشون. یک آیله در سیم در اومدن خوانندگان صنف 8 معلمه جوان، حالا ما فکر که آیله دارم نشناست زبان انگلیسی تعلیم میده صنف 8 کی در آزمون‌های جمهوری اشتراک کرده هستیم؟ یک از پیشتگی خیستم گفتم من. خب کنی یک
آیکن از کدام یک پارچه خوان از شعر های قرائت کردم بعد پرسان شدم کی هستی گفت که من که مادرم معلم است پدرم از دنیا گذشتن چند کم توفه گرفتی معلمه را پرسیدم 4000 معاش میگیره آزمین جای یکم اولش کشیده است 70,000 سومان 2 ساله معاش معلمه را در یک آزمون اشتراک کردگی گرفته است اصلا که خدا اصلا ما کار کنیم میشه کار کنیم با شرطی میشه ما گلچین کرده تربیه کرده میتوانیم حکومت مملکت در سیاست اجتماعی زمین بیشتاسا کنید با خشم میدیم مادران عزیز مهربان بانوان عزیز در پوشیدن لباس عصبانی نکنید شکرانه همین دولت کنید شکرانه همین زمین بیشتاسا کنید با عفت باشید پدر و مادراتان خسر و کشتاماناتان عزت و احترام کنید فرزنداتان تربیه خوب نمایید همین می شود حج همین می شود کاری ثواب تربیه کردن و با وظیفه‌های راهبری کننده تعیین نمودن بانوان و دختران لیاقتمند در مرکز دقت حکومت مملکت قرار دارد و ما این سیاست را در آینده نیز ادامه میدیم باور دارم که زنان و بانوان مملکت برای تربیت فرزندان در رویه آموختن علم و دانش و کسب هنر رعایت قانون‌های ملی درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم و مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند رسم و آیین‌ها و سنت و عنعنه‌های مردمی باستانی تاجیک از جمله صرفه سجده‌کاری و پوشیدن لباس‌های ملی سعی کوشش بیشتر به خرج می‌دهیم. سر بردار باید مادران عزیز مهربان بانوان عزیز در پوشیدن لباس عصبانی نکنید شکر در پوشیدن لباس عصبانی نکنید تو پدنالا زنی من چی لباس میپوشه کرتیشه پدنالا تعصب میشه برای تو چی فرق داره که زنی یا مردک دختری یا مردک خواهر یا مردک لباس چی میپوشه تو چی عصب میشه تو کی عصبی میشه برای تو عصب میشه برای ما پوف که تو عصب میشه تو کی باید عصبی شه لباس پوشی زنی من دختری من خواهری من جانی من تو کی باید تو عصبی شه تو با چی عصبی شه تو کی عصبی میشه در پوشیدن لباسی زن خواهر دختری من که خدا گفته استش یعنی که لباس بدن تا بپوشون از نظر چشم مردانی بگونه یعنی که تو چی عصبی میشه تو برای چی باید عصبی شه امیره من رحمان رو بفهمون برای تو چی باید عصبی شوی انا که عصبی گویا که عصبی رحمان شد گویا که مقاماتشون باید عصبی شوند این فصل خوب دقت کنید شکرانه همین دولت کنید شکرانه همین زرزمین بیش شکرانه انا همین زرزمین کنید سرزمین دیگه زرزمین میگه صلح شرح میگه پدنالا دیگه دهنش گپ نگرفته است برای چی شکرانه کنن شکرانه چی کنن شکرانه بیسویتی شکرانه بیکاری شکرانه شوش مهاجره شکرانه شوش در زندانه شکرانه بچهش باز نیم کلاکش کردگی اسکریش بردگی شکرانه همیره کنه شکرانه چی کنه برای چی شکرانه کنه شکرانه کدوم زرزمینه کنه رحمانوف شاسا کنید با عفت باشید با عفت یعنی که پولو گولو کنی عفت میشه عفادار میشه یعنی که تری پولو مینیوب کپشان عفادار میشن رنگی آزاده پوشان لشکوش بتوان با عفت میشن یعنی که کنه فهمیده میره کورن یا فهمون رنگی تخمینه رنگی آزاده پوشان اگر بعد
همین تا به عفت میشوند به فکرت که شرحش نکنی همین عفت چیه. همین روز که میجدو پروچیم یک کتاب گرفتم برای عفت بود، یعنی که ماشاءالله خیلی کتابی خوب بود. همین که یعنی که عفت تو چی خیلی میفهمی، یعنی عفت با عفت باشید. عفت چیه به نظریت؟ پدر و مادراتون کسر و کشتاماناتون عزت و احترام کنید، فرزنداتون تربیه فرزنداتون همین می شود حج. آنا حج همین می شود هیچی حج نمیشه. رو تلخچه نکپد. تو ایجای پیش خودت فتوا گفته که خیلی خودش که مورا اسلام رو ورده نداره. تو کی با شریعت مورا معین میکنه که همین یعنی که تو پولو گلی بگرد، یعنی که گویا که عفت در نظر تو همین است، همین بیشتر از حج. خسر کشتمان تحرمت که گویا حج میشه. یه رود لخچه حیوان. تا پیش خودت چی گپ زده است؟ تو کی تو دینی مورا معین میکنه که نمی میشه و حج. کی به مفتی دام جشتگی ایزونا میکشه هم گپای دروغ را میشنوی خب میکنی. مفتی ای خدا نمیترسی هم گپای را میشنوی خب میکنی، گپ نمیزنی. کاری ثواب هزار کاری ثواب تو حج نمیشه. نه چیز برابر یکون عبادت دیگه نیست. نبو میخیزن همین هواش که 3 سال دروغ گفت، تحقیر کرد، یک شعیره اسلام رکن پنجم اسلام بیکار کرد و یا قطعی مفتی قرصک شده است. اما مسلمان ها برحمی چینه زنه خسرش احترام کنه، خشمانش احترام کنه، حج میشه و گویا تمام. نه یا قزاق زیستن با نه مدنیت لباس پوشیده فراموش نکنید. ما تاجیکان ما میدیدیم پدر و مادرامون چگونه لباس پوشیده به خانه همسایه به چاره‌بینی آن کس میرفت. همسایه ما میدیدیم که چگونه برای خبرگیری خویشاوندان به شهر و ناحیه‌های دیگر به مهمانی میرفتند، چگونه سر لباس سر و بدن را تازه آزاده کرده لباس‌های تازه میپوشیدند، لباس‌های نو میپوشیدند. حالی اکثریت از گرد و گوشه مملکت به پایتخت مملکت بیاد میباشد در پاش دنسی در سطر کدگی پا تا زانو را بباشد یا رقاص کرده ناخنا رنگ کدگی را چی بفهمیم؟ این شریعتی است یا ای که دنیاوی است؟ چی است؟ این رحمانوفی های این دولت تشکیل کردگی تای پدن علت الله لعنتت کنه. یعنی که برای ما را مریم گرسوخته ای خونش میبرمد، خونه همسایه دیگریش میرفت. او دنغره دبد داد شنبه نبود. یعنی مریم ای خونش میبرمد، میرم با خواهرایی که نوشون مریم ای قرش نکنه، میرم گرسوخته خونش میبرمد، خونه همسایه‌اش میبرمد ای کبیتکه ای کلیتکه میبرمد، ای کلیتکه دیگه میبرمد. چی لباس میپوشید و مهم نبود. درست مردم ای دهات میویان اگه مقصد که خودش که زخم دهاتی خود دایق یعنی که پوستینیه به او زندگی کردگی چوکوت کاوری رنگی گفتی گپو سخراوره چول پوستینیه همونجا زندگی کرده. اگه اومده دیگه اوجه مردمی که 70% اهالی تاجیکستان در قشلاق زندگی میکنه، اگه گویا طبیعتش میگشته است. باید که دخترایی که میویان تری خشرو کنن، مولاشون ای سراشون بگیرن، موهای سر خشرو کنن که بینی کیف کنی زنی یا مهاجری که در آسیا ای یعنی که شو شرایی کردگیش دخترش زنش باید که شنبه که بیا باید با یک شکلی بیا که رحمانوف قطعی یعنی که دامادا و قطعی بچه‌اش بینن و را کیف کنن. برای تو چی که کیچ خیلی میویا؟ برای تو چی؟ تو را ما در همینجا میگردیم یگان کس ما رو نمیگه که تو شورتیک میپوشی، تو رمال میدوزی، تو کرتای دراز میپوشی، تو کاستوم میپوشی، تو در سر چی داری، در تنه چی داری، یگان کس به یگان کس کار نداره. تو اگه مردم نو مدنیت نشان میدی یا آدم بی مدنیت مردم مدنیت نشان داده است که با گفت که لباس سطر نپوشی ما را گیزاله نکنی، ما را با لباس پوشیدون گیزاله نکنی. انا اگه بایی گیزاله میشده است، این پدنالت با گیزاله میشده است، در لباس پوشی زنای ما گیزاله میشده است. یک طرف خپه میخوای چی خونده؟ خوی تربیه کو فرزنداته یکی شهر آمدی، شهر پایتخت مملکت سیمای ملت است. هم خارجی است هم دیگر است،
میبیرد من هم یک لباسی و خلاصه میبرد که این ملت تاجیکش هم میبدست نخواد همین خیلی پایتخت با لباسی میبخشه داخل کوچکی مرد زن فرقش نیست پایتخت است جای مقدسی خود را دارد پرچم دارد نشان دارد موزه دارد دیگر جاهای تقلید که دارد که زیارت کردن ممکن که یا که از اون دیدن کردن در کار برای زیارت کنی برای زیارت کن در کار جای در مقدس اینجا در کار باید کنیم شکرانه کنید شکرانه این وطن آزاد کنید آزاد میخوایی حج میروی خانه خدا زیارت میروی میخوایی مسجد میروی نماز تا میخوانی روزه تا میگیری خب چی میفورته میخوایی خون میخوایی مدرسه برآمد اینم نه مدرسه حاضر زمان ساختم لیکن سر و لباس ملی هم این بسیار دشمن ها چکار میکنن اول سر و لباس تا میگیرن تقلید با بیگانه پرستی بعد زبان تا میگیرن حقیقتی دولت از بین میرود نه یعنی کی همه کتابی بگم که اثر به زوال بابا جان غفور فدادم خانه من برای خواندم برای تاقچه دا ماندن نه شاهنامه را دادم خانه قرآن مجید را دادم به زبان کلیدی به زبان دولتی چاپ شده خانید معنیش فهمید زیاده روی نکنید نه رحمانو با خدا قسم کن رنگی کودکی رنگ یک کودکی پدسنی که نمیدونه چی با کامل ابراز می‌دارم که آنها در مسئله مقاومت با بیگانه پرستی و خرافات و اسرافکاری و زیاده روی در صف پیش جامعه قرار می‌گیرند. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان نقش قانونگذاری در عملی گردیدن هدف‌های استراتژی کشور و تامین نمودن رشد استوار و باصورتی آن اهمیت جامعه و دولت تحکیم ثبات و آرامی و وحدت ملی بسا مهم به شمار می‌رفت. از این رو تحلیل همه‌جانبه و پیوسته قانونگذاری و تهیه پیشنهادات جهت تکمیل آن برای اجرای هدف‌های استراتژی و برنامه‌های رشد اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور ضرور می‌باشد. تامین بودن امنیت جامعه، ثبات سیاسی، صلح و وحدت و ولایت قانون، کفالت رشد استوار اقتصادی و اجتماعی و بلند گردیدن سطح و صفت زندگی مردم کشور می‌باشد. منظره که اینجا آرام و شدیم رشد اقتصادی دیگر است سالی گذشته امسال هم نفقه هم معاش هم بعضا کارهای دیگر شده سال است قدم به قدم یک باره البته همه مشکلی ها را که پس سر کردن بسیار مشکل می شود لیکن زینه به زینه رفته ای سالی ما محض صلح و ثبات امنیت و آسایش و ولایت قانون امکان داد که ما رشد با سرعت اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی و سیاسی کشور را تامین کرده سطح نیکوحوالی خلق را بلند برداریم. کدام دولتی نباشد خودمان از سر گذراندیم اگر صلح و ثبات کشور نباشد وحدت ملی در ملک و ویدان نباشد یگان نقشه اینه که ما عملی نمیگردیم مناپول را بردار زیدی مردم بریزه نباید باید خرد و بزرگ کشور در خاطر داشته باشد بنابراین ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق باید وظیفه خود را در سمت حمایه ثبات و آرامی جامعه امنیت و آسایش دولت و مردم تاجیکستان با صداقت به دولت و خلق کشور تأمین نمایند. مبارزه بر ضد تروریسم و اکستریمیسم، رادیکالیسم، گردش غیر قانونی مواد مخدر،
قاچاق سلاح، جنایت‌های کیبری و دیگر جنایتکاری‌های متشکل فرامیلی وظیفه جانی آنها در شرایط نارام و بحرانی جهانی معاصر میباشد. حکومت مملکت وظیفه‌دار است که جهت باز هم بهتر گردانیدن شرایط کار و زندگی خدمتچان حربی قوای مسلح و کارمندان مقامات حفظ حقوق تدبیرهای ایراوگی اندیشد. ما سال به سال بهتر کرده ایستادیم، لیکن اکنون قوای مسلح جدی هم کمک شرایط درجه عالی، هم خدمت، هم زندگی را باید ما مهیا نماییم، هم متخصصان سطح بلندی کسبی نظامی آماده شد. هموطنان عزیز، وکیلان محترم، وضع مرکب در مناطق گوناگون دنیا، شدت گرفتن رقابت‌های گیاه‌سیاسی و گیاه اقتصادی به خاطر از نو تقسیم کردن جهان، موج نوی جنگ سرد، یراق ناشوی باشد و ضعیف گردیدن معیارهای حقوق بین المللی و دیگر روندهای پرتضاد در عرصه بین المللی همانا مایه نگرانی باقی میماند. در چنین شرایط ما را ضرور است که در برابر اشتراک فعال در روندهای گلوبالی در همبستگی با جامعه جهانی و سعی و تلاش‌هایمان برای رسیدن به هدف‌های سازنده، پایداری صلح و ثبات و تأمین امنیت فراگیر تقویت بخشد. ضمن تطبیق کنسپسیون سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان، ما فعالیت بین المللی خود را به خاطر توسعه روابط سیاسی و همکاری‌های گوناگون جنبه با کشورهای مختلف جهان بر پایه اصول‌های اعتماد، احترام منفعت‌های همدیگر و سیاستی درهای گشاده من بعد نیز ادامه خواهیم داد. همزمان با این برای رشد و تحکیم مناسبت‌های همه‌جانبه در ساحه‌های تجارت، اقتصاد و فرهنگی و بشری تدبیرهای عملی اندیشیده می‌شود. در مجموع تاجیکستان با توسعه همکاری‌های دو جانبه و بسیار جانبه با کشورها و نهادهای شریک توجه دائمی ظاهر نموده جهت ادامه اشتراک فعال در زمینه‌های گوناگون در آینده نیز محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، در پیامی که امروز پیشنهاد گردید دستاوردهای کشور عزیزمان در سالهای اخیر مورد تحلیل قرار داده شد. همه این دستاوردها پیش از همه نتیجه زحمت اهلانه مردم شریف تاجیکستان می باشد. سال 2026 برای ما سال تاریخی، سال جشن 35 سالگی استقلال دولتی است. انشاءالله که باید نرسید. اما تازه استقلال ما 35 ساله می شود. طی 5 سال آخر تمام کشورهای جامعه جهت سزاوار استقبال نمودن این صحنه تاریخی سرجمانه زحمت کشیده کارهای بزرگ را انجام داده ایستادند. از 29,000 انشاءات و بناهای به افتخار جشن 35 سالگی به نقشه گرفته شده تا امروز 26,000 آنها به استفاده داده شدند که بیش از 70%شان از حساب صاحبکاران و شهروندان می باشند. باور دارم که تا جشن 35 سالگی شماره آنها از 30,000 هم زیاد می شود. با استفاده از فرصت من بار دیگر به همه صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه و شهروندان وطن دوست و زحمت قرین با ننگ ناموس و مسئولیت شناس مملکت صمیمانه سپاس و منتداری اظهار می نمایم.
یعنی این قلبنده اصلا تو که چی میگن اظهار فیصد رو بسازه ما نمیسازیم ما فقط دزدیم ما برای دزدی اومدگیم اگه چطور نمیسازیم تاروسای جشن 35 سالگی استقلال دولتی وقتی خیلی کم مانده است. ما باید تا این سنه مقدس کارهای سازندگی را باز هم وسعت بخشیده چاره‌بینی‌های جشنی را با صد و صفت بلند عملی سازد. هر یک شهروند و هر یک عائله باید با درک مسئولیت وطنسازی و دولتسازی پیش از همه خانه و کاشانه و کوچه و محل زیست خود را تعمیر و ترمیم و تازه و آزاده نماید. این روند آبادانی و تازه‌کاری باید تمام قلمرو کشور را تا دوردستترین دهات آن فرا گیرد و به یک کار معمولی تبدیل یابد. یعنی هر یک فرد جامعه باید به افتخار این جشن مقدس برای پیشرفت دولت خود بیش از 6000 ساله تاجیکان برای باز هم آباد و پیشرفته گردانیدن وطن محبوبمان تاجیکستان و بلند برداشتن آبروی آن در عرصه بین المللی کوشش و تلاش نماییم. مامان این هم یک پیامی که یکان پیام نداره فرهنگ و تمدن باستانی که ما نمیدونیم که ما باید فرهنگ تعصب و داریم افراطگرایی و تقلید با فرهنگی که برایمان بیگانه و خطربار است یعنی اسلام فرهنگ بیگانه و خطرناک هیچگاه خرسک میزنن که فرهنگ بیگانه اسلام با ما خرسک بزنی از بس که 4 سال پیش دایر به 35 سالگی استقلال قرار قبول کرده بودیم پیشنهاد می نمایم که سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی به افتخار این جشن مقدس و بزرگ ملی اعلان کرده شود. من به آینده نیک و درخشان وطنی صاحب استقلالمان و اراده قوی مردم زحمت پیشه و سربلند آن اعتماد کامل دارم. مردم شریف تاجیکستان که در 34 سال سپری شده روزهای بسیار سخت و سنگین را با صبر و تحمل و با اتحاد سرجمی پس سر کردند. قدرت و امکانات‌های عظیمی سازندگی دارند و محض همین نیروی عظیمی سازنده و آبادگر فردای درخشان وطن عزیزمان را تأمین می‌سازد. اطمینان کامل دارم که ما همه اهلانه و سرجمانه من بعد نیست به خاطر رشد و پیشرفت تاجیکستان محبوبمان و آبادی وطن عزیزمان با این پیام علاهیده دستال علاهیده شتگی ای پیرخوگ رستم زحمت میکشیم دیده رستم با علاهیده میشتگی هدفهای یعنی نیکمان یا همه آدمو تری تریبکان و نفوذ و آبروی دولت تاجیکان را در عرصه بین المللی باز هم بلند میبرداریم. لام برداریم ما علاهیده شتگی علاهیده میسازد رسی صرف
این قرض ملی و ایمانی و وظیفه انسانی و شهروندی هر یکی ماست. هر یک تاجیکی که یک قطره خونی تاجیکی در بدن نه یک قطره خونی که در بدن داری در این جاده به کل مردم شریف تاجیکستان، شما وکیلان مردمی و حاضرین ارجمند، پیش از همه صلح و آرامی، سلامتی و خوشبختی، خانه آباد، سعادت روزگار و کامیابی و برای کار آرزومندم. همیشه سلامت و سربلند و موفق باشید هموطنان عزیز. با مبلغ بیش از 60 میلیارد سامانی سرمایه‌گذاری شده است که در نتیجه اقتدارهای استحصال کارهای تجدید و نوسازی نیروهای برقی زیاد کرده شد. نیروهای نوی برقی و در مجموع اینا استفاده برده ایستادند. الان چنین ساختمان و استقلال انرژتیکی را تامین نمایند. پس سر کرده بیرون شدیم. یک زمستان دیگر در پیش است. زمستان دیگر در پیش است. زمستان تیرما، زمستان سال 2026 از این زمستان این فریب پدن علت برق کشتن، برق وای کردن. فراموش میکنیم دیگر برق کشتن، برق وای کردن. فراموش میکنید برق کشتن، برق وای کردن. وای کنید، وای شد. الله لعنتتون رحمان کنید. باید افزایش ساحه‌های بسیار مهم است که در این جاده یک چند نیروهای برقی دیگر در سال 2027 فوری اندشت. درآمد وارد شده است. یک شهر با نیروی برقی صاحب. من باز میگویم، روی راست میگویم، به خرافات دولت ترقی نمی کند. البته خرافات هم کوشش میکند. امروز به سر ما 4 بار نکرده ایستاده. کوشش میکنند که ایدئولوژی غرضناک خودشان را بار کنند. کجا میره به این ایدئولوژی؟ مچیتا امروز بس از همه 6000 ساله تاریخ ملت خود دست میکشید. هستند بعضا پیدا میشوند که این بدینی و اسلام به یگان دین میل ندارد. پیشوای ملت محترم امام و رویدادهای مهم با مردم، چون که شهر دوشنبه در زندگی اولیویشان و اکادمیکا و عالمان برای نانشان روزگذرانی کنند و دور نروند، از تاجیکستان برآمده نروند. من با اکادمیکا و عالمان $100 استیپندیه معین کردم، فرمان خودم قطعی، که آنها گیرن اقلا برای نانشان روزگذرانی کنند و دور نروند، از تاجیکستان برآمده نروند. در تاجیکستان چند قد یعنی که اکادمیک دروغ بیا این پدنالات براش کار نداره. هیچ وقت فکری پیشرفت علم یعنی که همین چیزی مردم نبره. در مجموع تاجیکستان 2 برابر زیاد است. بس مثل شما باز میگویم مسجدها را ساختیم. مسجدها امروز
اگر جمع کنیم از همه آسیای مرکزی در مجموع تاجیکستان 2 برابر زیاد است. بس بس دیگه مسلمانی ما را هیچ کس نمیگیرد. مسلمانی ما از خودمان. انک وقتی این آموختن، کسب آموختن، خب هنر آموختن، بلند برداشتن سطح معرفتی ملت تاجیک آمده است. دیگه مسجد نسته دیگه رسول دین نسته فقط خدا و علم با میدونم مردم. من باز میگویم، روی راست میگویم، با خرافات دولت ترقی نمی کند. پایانتر ایستاده میگذارم، از یگان و تمام مردم ما رو بیاریم بین دولت هایی که در دنیا ترقی کرده و پیشرفته هستند از لحاظ علمی تکنولوژی. کجاها؟ خب در همه ساحه. مفتی ربیع سر اما در کجا قرار داریم؟ 90% بازار ما امروز تمام زندگی ما از خارجه است. ما در آسیا و دیگرها آب ریخته ایستادیم، بایگری ما بیرون رفته ایستاده است. ابونه من تحلیلات دارم، دولت هایی که بعضا سبزوات ندارن، حتی آبی آشامیدنی ندارن، عقل پیشرفته، سواد، خب تکنولوژی. همین آب میگه، همین آب اهالی تاجیکستان خودش آب نداره. همین مردم یعنی که نام بگیرم، خمسنگیر آب نداره، جیلیکول آب نداره، سپیتامین آب ندارد. خب یعنی که چی نام دارد او یک زفرآباد آب ندارد. شاه مردم از بی آبی تنقیسی کشیده ایستند. چقدر پرابلم ها با از آب، گویا که ما آبمون خیلی زیاده، گویا گرین آب ما یعنی که 60% آب آسیای میانه تاجیکستان درست، ولی نداره اهالی آب. تو چقدر آب میگوی در حالتی که ما آب داریم تامین نتونسته کرده اهالی را. برای چی دروغ میگوی رحمانوف؟ اختراع کرده بزرگترین دولت های دنیا از لحاظ اقتصادی، از لحاظ تکنولوژی محتاج به کسی نیست کار کنند. کجا میره به این ایدئولوژی؟ کجا؟ کی رفته است؟ نشان تکنی؟ که یعنی که به خدا باور ندارم. مثلا ایدئولوژی اسلامی شما یگان معنی نداره. کی رفته است؟ کدوم رفتگی برگشتگی هست؟ یعنی به خدا باور نداره، به مرگ، به آخرت، به یگان چیز باور نداره. پدرلات کی رفته است میگه؟ کی به ایدئولوژی رفته است؟ یعنی این تماما گفتی گپاکو یگان نمود خیل هر چی میروه این دیگه سگ هر چی در درون آب میدرویه هم که نجستر میشوه. این همون هر چی پیر میشوه هم که نجستر شیسه پدن الله لعنتت کنه باید. یعنی که در خود هر یک دیه، در هر یک نایه، هر شهر بینتون آیلایی که هنرمند هستند، آیلایی که دانشمند هستند، آیلایی که نفرایی که صاحب کسب و هنر هستند چگونه زندگی دارند؟ خوب دیگر معلوم است. و آیلایی که چی است؟ این مسئله کی میکرد؟ نمیکرد دیگر را کنند. از میراث عالم شمول اجداد خود آن را صاحبی کنیم، آموزیم. بنابراین با حکومت مملکت. خوب دیگر همین بود بیننده عزیز گرامی. اگر البته در برنامه زیر زربین ما صحبت قبول نمیکنیم، تنها همین بود، ولی تنها همین نمیگیم که پیام رحمانوف هیچ پیام جدیدی نبود. باز هم دروغ‌های نوبتی، باز هم همون کینه و عداوت به دین، به فرهنگ، به ملت، به همین مردم است. این کار شعیره اسلام، این کار یکی از رکنهای اسلام که حج است. یعنی زن خسر خشتمانش احترام کنه گویا که حج کردگیه، یعنی نره حج میگه در کار ریست، این کاری کامل کرده است. باز در یک جای دیگه کدوم میگه این وطن ناشکری میکنه او نامسلمانه.
یعنی واقعا هم میفته باشه که شاگرد ابو محمد مدنی باشه. بعد گفتی گپات ایما ابو محمد مدنی یاد گرفت است ای به این شکل کافر میگه، او به او شکل اسلام مردم برآورده است. کی میگه رفته است اومده است؟ کی رفته است یگونجا؟ یگون گپ نیست. یعنی اگر دقت بتیم در محتوای عمومی سخنرانی امام رحمانوف، یعنی یک ماهیتی بدبینی به دین، به فرهنگ، یعنی ما را به حجاب پوشیتون گیزله نکنید. تو ناخونی پوی زنه که چی نگاه میکنی حجاب داشته است، بیا موی سرش تو چیشه رفته است. چی میگه نمیفهمی، خودش باور کرد عقل ندارد، نمیدونه چی میگه، نمیدونه چی امسر ای ورق میبرداره. دنیا یعنی که جزیره برای ایره. و اما خاطر ملت و مردم باید خوب بدونن، خوب بفهمن که رحمانوف یک اهریمن، یک دشمن، یک مخلوق بدذاته که تنها و تنها ضررش به این ملت و به این مردم میرسد. جز از ضرر رساندن به این ملت رحمانوف تا امروز هیچ خدمت کاری نکرده است. دیدید که تنها صاحب کارا، دیدید که 3000 یعنی که مکتبی که 3000 خواننده میخونه صاحب کار راستش کرده است، با 5000 دیگر راست میکرده است مکتبی که بخونن. یعنی فیروزه را، آزاده را، زویی را، شمسلا را نمیگه که بساز. رستم یگون کس نه، فقط باید مردم بسازن یا پول بدزدن. یگانه کاری که کرد امسال 150 میلیون دلار، ولی اینم با منفعت ها حیله بود. یعنی خطایا را از همون جای کندنی یک طرف کرده، طلا را و 150 میلیون قرض دولتی را بیاسپورید. یعنی این یگان کار نمیکنه که با منفعت دولت و ملت باشه، فقط کارش تنها دزدی، غارت، شیطنت و همه اون چیزایی که گفتیم، نقطه هایی که ذکر کردیم 7-8 یعنی که همش دروغ. انتخابات با منفعت عائله خودش، مرز با منفعت ملت نبود. پیریخا با پیریخ همون در شنبه تشکیل کردن سیمپوزیومی که یعنی که نشستی سطحی بلند، کنفرانسی سطحی بلند پیریخا در سازمان ملل متحد قبول کردن. یعنی کستوینی انتلکت یا که هوش مصنوعی را در سازمان ملل متحد قبول کردن. در پاریس همون بودو را گرفت برد، یعنی که پول گرفت از اوجا گرفت آورد به منفعت عائله. یعنی سازمان ملل متحد سال معرفت حقوقی را سال 2027 سال معرفت حقوقی قبول کرده است. خب این همین بدن محتوای یعنی صحبت امام رحمانوف، پیامش که هیچ پیامی نداشت، یگان چیزی جدید نبود جز از دوغ پاپیسا. بازم همون سال 91 حادثه ها، بازم همون حجاب، بازم همون زنها ما را گیزله نکنید، مسجد سازی بس. یعنی که باید دیگه گویا که علمش گرینی یعنی که بالا رفته است. بازم همون مینت هایی که من اکادمیکا را علما را جمع کردم 100 دلاری شو دادم، پدنالد یک بوتلکه عرق میخوردگی تا این وقت در شنبه در اومدگی چند هزار دلار بود که دیا عبید یا اوجنی میکردگی. تو اگر به علم و به معرفت اگر رومی آوردی، اگر عرق تا میخوردی، چیزی تا میخوردی، توکل به خدا. ولی همین برای پیشرفت وطن و دولت اگر خدمت میکردی که تا که عالما کار کنن، یا آدمی یعنی که دیسیرنتی رو نمیبردی اکادمیکی علم های تاجیکستان مونی و اینقدر توپای چومای دیگر در مقامات وظیفه هایی که اونها تماما نمیتونن اداره کرده ساحه علم و معرفت کشور. انمین از بدبختی ای دولت، بدبختی ای ملت. به همون خاطر امکان وجود ندارد که دیگه یعنی که ما و شما فریبی این گفته ها و فریبی این یعنی فرموده هایی که گپ میزند یعنی که همچنان باید بشود. یعنی پس این سال به برق میمونید، یگانه مدخل انتظاری برق نباشد. سال 2026 تانم اگر رحمانوف باشد همین خیلی به برق میگذره. و سال 2027 بعد یگان فکر باید بکنن تا اینکه پلیکالونا باید بدزدن غارت کنن. در دزدی هایی که گپ زد که یعنی که میدزدن مردم، برق فهمیدیم که مردم گناهکار نبودند. بازم همون کنترلیورهای دزدی که نقدی از مردم پول میگیرن، بقیه گفتن مردم زیاده پرابلم کردن. بازم خودش اعتراف داره که 1.5 میلیارد یعنی که کیلووات ساعت یعنی که هست، ولی خب دیگر اونا را ما نمیتونیم داده. یعنی برای مردم این تماما اهمیت نداره، اهمیت برای زندگی مردم نمیتیه، تنها برای زندگی خودش، برای زندگی اولاد خودش. مردم میگه شما بی سوادی، اگر سواد می‌داشتی شما یگان کار کرده میتونستی. خب تحلیل کردیم، گفتیم که چگونه بی سواد در حالتی که مونوپولی عائله تمامی کشور را فرا گرفته است. یعنی در چند نقطه میتونیم بگیم که پیام رحمانوف اصلا یگان پیامی نبود که برای مردم یگان یعنی نیک و احوالی بیارد، برای منفعت این ملت باشد، به خاطر آینده نیک باشد. تنها این تهدید، تنها ای تاریخ آوردن، تنها دوغ پاپیسه کردن. یعنی که همین چیز یگان چیزی
یعنی که برای این مردم آینده نیک یگان چیز وجود نداره. با هر سال یگان خیل معاش یگان چیز زیاد میکرد، یگان گپ بود، این سال دیگه یگان گپ خبر نیست. تنها باید که رئیسای جماعت ها و رئیسای ناحیه ها و مردم باید کوشش کنند که برای یعنی که مردم بیشتر از 35 سالگی استقلالیت بیشتر مردم از ظلم کنه تا اینکه بسازن، تا اینکه ما یعنی که سال سازندگی از مردم بسازن. یعنی دولت، حکومت، بیوجت کشور نباید مردم بسازن و رحمانوف پرزیدنت باشه. نکاحولی مردم بالا رفته است. از حساب چی؟ از حساب مهاجرای کاری. 1,200,000 73,000 زمین من فروختم، برای مردم دادم. برای چی؟ به خاطر اینکه با منفعت خودش کار کرد و مردم در خارج کار کردن اومدن خانه خریدن. یعنی این چی منفعت داشت بریم؟ پس تو چی کاری؟ پس تو ما از تو فقط پاسپورت باید بخریم، آیلای تو بریم خارجی کشور؟ چی منفعت داره دولتداری تو، پرزیدنتی تو؟ هیچ فایده نداشته است. پس به همون خاطر این ملت و مردم باید بدانن که دیگر اگر خواسته باشیم که دولت داشته باشیم که در فکری ما و تو باشد در داخل و در خارج، پس باید این مردم یعنی که نگذارن که رحمانوف و رستم ادامه قدرت و ادامه ظلم و ادامه ضلالت بالای این مردم انجام تید. خوب بیننده عزیز و گرامی، امیدوارم که انشاءالله همه آنچه که گفتیم برای شما رسید و در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. حدود یعنی که 391 لایکاتون بمونید. 865 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. میتونید که یعنی که 1,500 نفری که حالا تماشا دارید برسانیدش بعد یعنی که عددی بالا و 391 لایکی که گذاشتید این عدد بر افرادی که ندیدن برنامه را و در آینده میتونن ببینن و سبب معرفتی آنها بالا رود تا اینکه بتونن کار که ما و شما نیت داریم برای انجام آن، الله سبحانه و تعالی ما و شما را در انجام آنها موفق و در عملی ساختن آنها خداوند ما و شما را موفق و مؤید گرداند. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر در اینجا برنامه امروزی زیر ذره‌بین را به پایان میرسانیم و در نهایت دعا میکنیم که اللهم انا نسألك فهم النبیین و حفظ المرسلین والملائكة المقربين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهن وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وافتح علينا أبواب جودك يا أرحم الراحمين وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله